عراق بده. جنگ برای اربند. سلام بر شما، خوش آمدید به من و توهاب. اینجا در میز خبر من آنیتا بابایی و فرشاد متقی با شما هستیم. تغییر ساعات کاری اداری از 6 صبح تا 1 بعد از ظهر براتون بررسی میکنیم که چه اندازه شدنیه و اصلا چه تبعاتی خواهد داشت بر بخش اقتصاد و مسئله اجتماعی مملکت. همینطور نگاهی داریم به جایی که پوتین میزبان همتای چینی خودش شده و نزدیکی بیشتر این دو بیش از همه تهدیدی برای کدوم کشور در قراره. و بحران انرژی و قطعی مکرر برق همچنان در ایران ادامه داره و دامنگیر فقط منازل مسکونی نشده، مراکز بهداشت و حتی نانوایی ها رو هم تحت تأثیر قرار داده. و امشب به بخشای از صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی با بیزنس فاکس رو خواهیم دید و واکنششون به احتمال جعل نام خلیج فارس. 6 صبح میری سر کار؟ نه. در مورد این مسئله حرف خواهیم زد. ابعاد روانشناختیش رو نگاه می‌کنیم. اما در خبرها این روزها هست که وزیر خارجه جمهوری اسلامی رفته پاکستان و رفتن هند. تهیه کننده برنامه‌ام صداش در اومده میگه چرا 6 صبح گفتید، بعد میگفتی 5 صبح. حالا به هر حال بریم سراغ عراقچی و سفرش به هند و پاکستان و اینکه جمهوری اسلامی یه جوری وارد عمل شده انگار داره نقش میانجی رو بازی می‌کنه در این دو کشور که تنش بینشون بالا گرفته. می‌خوایم بریم به بیش از نیم قرن پیش، وقتی که پادشاه فقید ایران و دولت ایران در واقع نقش میانجی رو در منطقه بازی میکرد و وقتی پادشاه به پاکستان میرفت یا هند فقط و فقط یه چیز مطرح بود: ایران و نام ایران. بله، و در مورد این می‌خوایم صحبت کنیم که نزدیک به نیمی از سرطان‌های مربوط به زنان در ایران مربوط به تخمدانه. امروز در روز آگاهی رسانی در رابطه با سرطان تخمدان به همراه ساغر کثیری عزیز در این باره صحبت می‌کنیم. خانم ها آقایان، با درود بیکران، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم بخت با من یار بود. امروز یا امشب هم مهمون خونه هاتون باشم با تینای عزیز. بله، درود به شما. خیلی ممنون. منم خیلی خوشحالم که بعد از یه چند روزی دوباره برگشتم و امروز همراه شما و همیهنانمون هستم. کلی حرف داره برامون بزنید، میخوام ازش بکشم. کلی داستان داره برامون تعریف کنه. لازم نیست بکشی، خودش با زبون خوش میگه. برنامه رو از دست ندید. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی اتهام تلاش برخی اتباع ایرانی برای حمله به سفارت اسرائیل در لندن رو رد کرده و اون رو داستان سرایی رسانه‌ای خونده. عراقچی گفته جمهوری اسلامی هیچ دخالتی در این ماجرا نداشته و از مسیر دیپلماتیک هم اطلاعی دریافت نکرده. عراقچی همچنین مدعی شده که زمانبندی ماجرا و رفتار بریتانیا نشانگر پشت پرده مشکوکه و طرف‌های ثالث در پی انحراف دیپلماسی و تشدید تنش هستند. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل با اشاره به حملات اخیر این کشور به بیروت هشدار داد اونچه در بیروت با حزب الله انجام شد در تهران هم تکرار میشه. او همچنین تهدید کرد در صورت ادامه حملات حوثی‌های یمن پاسخ اسرائیل شدید و کوبنده خواهد بود. این اظهارات بعد از اون مطرح شد که ترامپ اعلام کرد آمریکا بمباران مواضع حوثی‌ها رو متوقف کرده، اما حوثی‌ها گفتند این توافق شامل اسرائیل نمیشه. در واکنش اسرائیل فرودگاه صنعا رو هدف قرار داد و جمهوری اسلامی رو به حمایت از حوثی‌ها متهم کرد. بر اساس اطلاعات رسیده به من و تو، فرزانه قره حسنلو زندانی سیاسی در بند 5 زندان وکیل‌آباد مشهد تحت شرایط غیر انسانی نگهداری میشه. در بند قفل شده و او به همراه خانم فاطمه سپهری و زهرا کهنکار از دیدن نور خورشید و نظافت محیط محروم هستند. علاوه بر این کارت خریدش مسدود شده و مجبور به استفاده از آب آلوده زندان. خانم قره حسنلو که پیشتر به دلیل تومور مشکوک به سرطان عمل جراحی کرده اکنون دچار دیسک کمر، آرتروز فک و گردن شده. برزان محمدی فعال سیاسی مشروطه خواه و زندانی سیاسی سابق در پی سقوط از ساختمانی 3 طبقه در گنبد کاووس جان خودش را از دست داد. رضا مهرگان زندانی سیاسی سابق با انتشار این خبر در شبکه اجتماعی اکس نوشت به جرأت یکی از شجاع‌ترین مبارزانی که میشناختم ایشان بود. آقای مهرگان در ادامه نوشته هنوز علت دقیق این حادثه مشخص نشده.
به گزارش رسانه‌های داخلی، زهرا میرزایی، مجری و کارشناس شبکه افق صدا و سیمای جمهوری اسلامی، سه‌شنبه در خانه مادرش واقع در شهرک راه آهن تهران به قتل رسیده. رسانه‌ها گزارش دادن عامل این قتل پسرخاله او به نام بهزاد بوده که انگیزش سرقت طلاهای مقتول بوده. بر اساس گزارش‌ها روز حادثه، بهزاد پسرخاله مقتول با بهانه دریافت مشاوره خانوادگی به منزل او رفته و با چکش که همراهش داشته ضربه‌ای به سر او وارد میکنه و او رو به قتل میرسونه. رسانه‌ها نوشتن پلیس آگاهی تهران بهزاد پسرخاله مقتول رو همان شب در منزلش در شرق تهران دستگیر کردن و طلاهای سرقت شده از او کشف شده. در ادامه تنش بین اسلام آباد و دهلی نو، عطاالله طرار وزیر اطلاعات پاکستان در گفتگو با اسکای نیوز اعلام کرد که نیروهای کشورش تأسیسات نظامی هند رو در امتداد مرز مورد مناقشه هدف قرار داده و 40 تا 50 سرباز هندی در این درگیری‌ها کشته شدند. پاکستان همچنین به دلیل حملات پهپادی هند تمامی فرودگاه‌های خودش رو تعطیل کرده. در واکنش وزیر دفاع هند اظهار داشت که در حملات هدفمند ارتش این کشور به خاک پاکستان به گفته او 100 تروریست کشته شدند و هشدار داد که هند از هر گونه اقدام تلافی جویانه پاکستان عقب نشینی نخواهد کرد. در جریان سفر شی جین پینگ به مسکو، رؤسای جمهور چین و روسیه بر همکاری برای ایفای نقش ویژه قدرت‌های جهانی و حمایت از جهانی سازی برابر تاکید کردند. شی گفته پکن و مسکو از حقوق کشورهای در حال توسعه دفاع می‌کنند. پوتین هم ضمن استقبال از ژی همکاری دو کشور رو در راستای رفاه ملت‌ها خونده و مدعی شده این همکاری علیه هیچ کشور ثالثی نیست. ژی برای شرکت در مراسم 80مین سالگرد پیروزی شوروی بر آلمان نازی به مسکو رفته. احمدالشهر رئیس دولت انتقالی سوریه در نخستین سفر اروپایی خودش بعد از سرنگونی رژیم بشار اسد روز چهارشنبه در کاخ الیزه با امانوئل مکرون دیدار کرد. رئیس جمهور فرانسه در این دیدار از الشهر خواست که از همه مردم سوریه بدون تبعیض محافظت کنه و عاملان خشونت‌های اخیر علیه دروزی‌ها و علوی‌ها رو تحت پیگرد قرار بده. مکرون همچنین احتمال لغو تدریجی تحریم‌های اتحادیه اروپا رو مطرح کرد، مشروط به تثبیت شرایط در سوریه. احمدالشهر با مجوز ویژه سازمان ملل و با همراهی وزرای دولت خودش به پاریس سفر کرده. شرکت والت دیزنی اعلام کرده که در همکاری با گروه میرال نخستین شهربازی خود در خاورمیانه رو در جزیره یس ابوظبی احداث خواهد کرد. این پارک با طراحی کاملا نوین شامل جاذبه‌های کلاسیک و مدرن دیزنی، رستوران‌ها، فروشگاه‌ها و فضاهای تفریحی متنوع خواهد بود. هنوز تاریخ دقیقی برای افتتاح اعلام نشده، اما ساخت اون بین 4 تا 6 سال طول خواهد کشید. شرکت والت دیزنی اعلام کرده که امارات متحده عربی در فاصله پروازی 4 ساعته از 1/3 جمعیت جهان قرار داره و این کشور رو به دروازه‌ای مهم برای گردشگری تبدیل میکنه. بله، اون اماراتی که اگر انقلاب پیش نیومده بود الان جزیره کیش حداقل الان میتونست نقش رو در منطقه بازی بکنه. دقیقاً. اما امروز ساعات کاری جدید به بانک‌ها اعلام شده، 6:30 صبح تا 1 بعد از ظهر. طبق اعلام سخنگوی دولت، تغییر ساعت کاری از 6 صبح تا 1 بعد از ظهر از شنبه عملی میشه و به دغدغه‌های روزانه مردم افزوده و پرسش‌های بسیاری رو فراروی شهروندان قرار داد. سخنگوی دولت پزشکیان گفته بوده دولت برای ناترازی انرژی و ناترازی‌های دیگر به زمان نیاز داره. علی آبادی وزیر نیروی پزشکیان با مطرح کردن این ادعا که اکنون در شرایط نسبتاً خوبی در مقایسه با خیلی از کشورها قرار داریم، مدعی شده که در ردیف 16 کشور جهان قرار داره جمهوری اسلامی که سرمایه‌گذاری خوبی در توسعه صنعت برق داره و در مقایسه با بسیاری از کشورها پیشتاز هم هست. و قطعی‌های برق خانگی وزیر گفته حداکثر 2 ساعت خواهد بود روزانه. امروز همچنین مسئله تبعیض در مناطقی از پایتخت در مسئله قطعی برق
برق برجسته شد. بررسی میدانی روزنامه هم‌میهن نشون میده مناطق جنوبی و حاشیه تهران بیش از نواحی مرکزی و شمالی با قطعی برق روبرو هستند. در فروردین و اردیبهشت امسال بیش از 75% خاموشی‌ها در ساعات اوج مصرف مربوط به شهرستان‌های جنوبی و غربی استان تهران بوده، در حالی که میزان قطعی در مناطق مرکزی و شمالی تقریباً صفر گزارش شده. یکی از ساکنان شهرک گلستان در جنوب تهران گفته تقریبا روزی 2 بار برق محلشون قطع میشه، حتی شبا هم آب ندارن. از سوی دیگه این خاموشی ها کارگاه‌های صنعتی در اطراف تهران رو هم زمینگیر کرده. صنایعی مثل مبل سازی و جوشکاری در شهریار، پاکتش و برامین و دیگر مناطق حاشیه‌ای برای ادامه فعالیت به برق دائم نیاز دارن و قطعی‌ها باعث زیان اقتصادی شده. ما برای اینکه شرایط رو بررسی بکنیم از خانم روشنک آسترکی روزنامه‌نگار و تحلیلگر دعوت کردیم که همراه ما بشن. خیلی این مسئله تغییر ساعت کاری در حالی از ابهام مثل بسیاری از سیاست‌هایی که دولت اعلام میکنه مردم کی بیدار بشن که ساعت 6 صبح کارمند بتونه بره سر اصلا من برام یه سوالی که اینجا پیش اومده آنایتا این هستش که حالا کارمندان گیریم کارشونه باید برن حقوق دریافت میکنن بابتش باید سر کار باشن، ولی آیا ارباب رجوعی واقعا حاضر هست که 6 صبح بره به یه اداره مثلا ثبت احوال بانک بخواد رجوع کنه؟ خوابیدن تو اون زمان یا هم میذارن در 12 مثلا تو ایران مرسوم هستش دیر وقت مردم میخوان بیدار میشن و واقعا شما اگه کاری نداشته باشی بیرون نمیری و بعدش هم ساعت 1 بعد از ظهر تعطیل میشه، دقیقاً زمانی که مردم تازه میخوان برن به امورات اداریشون برسن. موضوعات رو ما به بحث میذاریم با خانم آسترکی. خانم آسترکی سپاس از این که همراه ما شدید. اولین ساعت 6 صبح که اعلام شده خب خیلی هماهنگ نیست با ساعات خواب مردم، فرهنگ عمومی جامعه و در واقع به باور شما چه تأثیری داره روی زندگی روزمره شهروندان و برنامه‌ریزی‌های اون افراد؟ بچه دارن، به هر حال باید برنامه‌ریزی بکنن برای فعالیت‌های دیگرشون غیر از ساعات کاری و اصلا به باور شما شهروندان آماده هستن برای این تغییر؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان. آنچه که مشخص است بله یک تغییراتی رو ایجاد کردن صرفا برای اینکه من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی دنبال این هست که بگه من برای مدیریت وضعیت بحرانی برق دارم یک اقدامات اساسی انجام میدم، ولی این اقدامات واقعا اقدامات موثری نیستن. نخست اینکه تغییر ساعت ادارات یک اثر بسیار کمی توی این کسری 20 خورده هزار مگاواتی برق داره. یعنی این رو روشن بکنیم که این اقدام اصلا قرار نیست یک معجزه ایجاد کنه یا کسری برق رو به شکل قابل توجهی کاهش بده. دومین این هستش که بار مسئولیت این موضوع روی دوش دولت هست و دولت هست که باید این موضوع رو مدیریت کنه، اما آمده چیکار کرده؟ بار مشکلات رو روی دوش مردم طبق معمول انداخته. خانواده هایی که کارمند هستن، فرزندان خردسالی دارن که مدرسه میرن و مهد کودک میرن، قبل از اینکه وارد محیط کارشون بشن باید کودکشون رو به مهد کودک یا مدرسه بسپارن، در حالی که الان یکی از اختلالاتی که ایجاد شده همین موضوع هست برای بسیاری از خانواده‌های کارمند که میگن ما بچه‌مون رو کدام مهد کودک یا کدام مدرسه بذاریم که ساعت مثلا 5:30 صبح بچه رو بسپاریم به مهد کودک یا مدرسه و خودمون تا ساعت 6 سر کار باشیم. ضمن اینکه زیرساخت‌های حمل و نقل عمومی در هیچ کدوم از شهرهای ایران آمادگی و پتانسیل لازم برای اینکه یک دفعه این تغییر در ساعت کار اداری اتفاق بیفته رو نداره. یعنی نه ما حمل و نقل اتوبوسمون نه در شهرهایی که مترو هستن نه وضعیت تاکسیرانیمون طوری هست که اون ساعت صبح بتونه کمک بکنه به شهروندان برای اینکه به موقع به محل کارشون برسن. ضمن اینکه همونطور که اشاره کردید بحث به هر حال خواب هست، بحث سلامت جسمی هست، سبک زندگی مردم تغییر خواهد کرد و اینا همه یک اختلالی رو دوباره توی زندگی شهروندان ایجاد میکنه و به نوعی همونطور که گفتم بار مشکل رو پاس میده دولت روی دوش شهروندان، انگاری که آنها مسئول این بحران هستن. شما اشاره کردین به این رویه‌ای که ما خیلی مخصوصا توی بحث ناترازی‌ها شاهد بودیم از سمت مسئولین دولت، چه از خود پزشکان چه وزراش و مسئولین در واقع شرکت‌های گوناگون که مسئول هستن که بار رو اینا میندازن روی دوش مردم. حالا چه اندازه این تغییر زمان ساعت کاری رو که اینها بخوان ایفا بکنن اصلا میتونه به صرفه‌جویی در برق کمک بکنه؟ اشاره کردین خیلی کمه. اصلا این چقدر منطقی هست؟
ببینید این اولا اثر بسیار بسیار کمی داره، شاید زیر 10% بتونه موثر باشه روی اون کسری برق. از سمت دیگه موضوع این هستش که اساسا وقتی یه نگاه کلی تر داشته باشیم به این وضعیت کسری برق و برنامه هایی که دولت داره انجام میده، متوجه میشیم با یک سیستم مضحکی روبرو هستیم. الان بحث ناترازی رو کارشناسانی که خودشون در ایران هستن روی رقم حدود 24-25 هزار مگاوات دارن اعلام میکنن برای امسال. و دولت مهمترین کاری که انجام داده، وعده داده، یعنی هنوز عملی نشده، وعده داده که 5 الی 6 هزار مگاوات برق رو با افزایش تولید در نیروگاه‌های حرارتی بتونه کسری رو جبران بکنه. این به این معناست که همچنان یه رقم حدود 20 هزار مگاوات کسری میتونه دامن مردم رو بگیره، زندگی شهروندان رو بگیره. این رقم رو هیچ کاری براش انجام ندادن، نه به فکر واردات برق هستن، نه به اشکال دیگه‌ای. به طور مثال خیلی از کارشناسان معتقدن که اگر بخوان از نیروگاه خورشیدی استفاده بکنن خیلی سریع اینا به بهره برداری میرسه، اگر سریع سرمایه گذاری بشه و سریع پروژه ها اجرایی بشه. اینا هیچ برنامه‌ای برای این موضوع ندارن و آمدن این 20 هزار کسری رو میخوان از طریق مردم و اقتصاد کشور جبران بکنن. یک نکته بسیار مهم این هست که الان قطع برق در واحدهای صنعتی، تولیدی و کشاورزی یک تهدید بزرگ برای اقتصاد ایران هستش. بسیاری از تولید کنندگان و صنعتگران خطوط تولید خودشون رو یا خاموش کردن یا به صورت نیمه وقت درآوردن و این به معنای اینه که ما با یک خسارت سنگین اقتصادی برای بخش خصوصی، چون توی این قطع برق‌ها و حمایت‌ها نوعی تبعیض وجود داره که شما حالا در مورد قطع برق بخش شهری بهش اشاره کردید، در حوزه صنعت هم همین موضوع هست. یعنی بخشی که دولتی هستن بیشتر بهشون توجه میشه، صنایع بزرگتر که دولت بهشون وابسته است بهشون داره توجه میشه، ولی بخش خرد اون کسب و کارهای کوچکتر، کارگاه‌های کوچکتر که بخش خصوصی هستن قربانیان اول هستن در حوزه قطع برق بخش صنعت. و خب این به این معناست که یک زیان گسترده به بخش خصوصی در اقتصاد داره وارد میشه و یک موجی از اخراج یا به قول خودشون تعدیل کارگران رو ما شاهد خواهیم بود به دلیل این مشکل. و در مجموع تمام این اقداماتی که داره انجام میشه نخواهد توانست بحث کمبود برق به ویژه در تابستان امسال، چون ما هنوز در بسیاری از استانهامون هنوز وسایل سرمازا استفاده نمیشه، یعنی هنوز دمای هوا انقدر افزایش پیدا نکرده، ولی به زودی که فصل گرم در تمام ایران باعث بشه که مردم بخوان از کولر استفاده بکنن و مصرف برق افزایش پیدا بکنه، با یک بحران جدی روبرو خواهیم شد که میگم اقداماتی که داره انجام میشه اصلا تناسبی با اون حجم بحران و کسری برق نداره. یه موضوع دیگه هم هست اینه که شما اشاره کردیم به توجه بیشتری که شده به حالا صنایع و در واقع بخش دولتی و بخش خصوصی خیلی نگاه نشده بهش در این برنامه‌ریزی. این بحث تعامل رو هم داریم، یه تعاملی باید باشه میان بخش خصوصی و بخش دولتی. این چه تأثیری خواهد داشت حالا روی این بحث تعامل و در واقع حالا بهره‌وری مشخصا بانک‌ها به باور شما؟ ببینید موضوعی که وجود داره، من فکر میکنم این هستش که جمهوری اسلامی در شرایطی قرار گرفته که حالا ما الان داریم در مورد بحث کسری برق صحبت میکنیم، وجوه مختلفی داره این موضوع. جمهوری اسلامی در شرایطی قرار گرفته که میاد و اهم و فلاهم میکنه، میاد اولویت بندی میکنه، یعنی میدونه که کاری که داره میکنه نهایتا یک به صورت دومینووار یک زیانی رو ایجاد میکنه که حتی دامن خودش رو هم خواهد گرفت، ولی مجبور هست که انتخاب بکنه و چون نمیتونه کار اقدام مؤثر و اقدام مفید نمیتونه انجام بده و این ساختار اصلا توانایی تصمیم گیری در حد مدیریت بحران یک موضوعی رو نداره. به همین دلیل میاد و اولویت بندی میکنه، یعنی یک نگاه کوتاه مدت داره، میگه من الان در کوتاه مدت برای اینکه از اعتراضات سراسری مردم جلوگیری بکنم میام و بار قطع برق رو بیشتر روی بخش صنعت و کشاورزی و تولید میندازم، یه بخشش رو میندازم روی بخش خانگی و بعد از اون طرف دوباره میاد تصمیم گیری میکنه که خب من با توجه به کسری بودجه‌ای که دارم بیام از اون بخشی از صنعت بیشتر حمایت بکنم که بودجه جاری خودم بیشتر تامین بشه و اینجاست یه بحرانی برای بخش خصوصی ایجاد میکنه. به نظر من کاملا هم میدونن که این بحرانی که داره ایجاد میشه بخشی از پیامدهاش دامن خود
اقتصاد رو خواهد گرفت، دامن بانک ها، نظام بانکی رو خواهد گرفت، یک به هر حال مختل میکنه یک بخشی از بازوهای اقتصادی کشور رو، ولی ناچار هست که یک چنین تصمیم گیری رو داشته باشه و به نوعی بتونه امروز رو به فردا برسونه. یعنی ما دارای یک چشم انداز دراز مدت یا یک نگاه ملی گرایانه‌ای در حوزه انتخاب‌های جمهوری اسلامی نیستیم که بیاد و حقوق شهروندان و رفاه شهروندان و حق شهروندان رو در نظر بگیره، بلکه میاد و یک نگاهی میکنه که من برای حفظ خودم شماره 1 این کارو میکنم، شماره 2 اون کارو میکنم، حالا بعدم که اون پیامدها اومد یه جوری باش مبارزه میکنم یا سرکوب میکنم یا به هر حال به هر شکلی که میبینیم هر اتفاقی که میفته به یه شکلی جمهوری اسلامی سعی میکنه مدیریت بکنه، مدیریت افکار عمومی بکنه، مدیریت خبر بکنه، سازماندهی بکنه و این اقدامات انجام میده تا امروز رو به فردا برسونه. سپاسگزارم از توضیحاتتون و حضورتون در برنامه خانم روشن کیانسترگی، تحلیلگر و روزنامه‌نگار اقتصادی. با اینکه هنوز تابستون شروع نشده، قطعی برق در ایران امان شهروندان رو بریده. پیشنهاد یکی از مسئولان صنفی جمهوری اسلامی اینه مردم باد بزن و آفتابه بخرن. فکر کنید در چنین وضعیتی وزیر نیرو هم از افزایش قیمت برق خبر داده برای کاهش مصرف شهروندان. امروز بیشترین تعداد ویدیوهایی که گزارشگران منوتو برامون ارسال کردند در مورد بحران انرژی و قطعی‌های مکرر برق هست که در اینجا در چند دسته بهشون خواهیم پرداخت. آنیتا شما هم در خبرتون اشاره داشتید به ساعات کاری که قراره از ساعت 6 صبح آغاز بشه و اینکه این ساعات کاری تا چه حد برای شهروندان اصلا ممکنه. در اولین گزارشی که انتخاب کردیم صدای شهروندی رو میشنویم که میگه بعد از معطلی زیاد در مترو و دیر رسیدن به سر کارش حالا برق کسب کارشون قطع شده. پنجشنبه 18/2/404 ساعت 11 تا الان برق رفته. تو مترو یه جور 2 ساعت امروز اذیتمون کردن. دمیم رسیدیم محل کارمون از ساعت 11 برق رفته. یعنی عملاً به عنوان خودشون هر چی میشه میگفتن اقتدار ملی، اقتدار ملی. این از اقتدار ملی کل این منطقه تولیدی کپ شد تو سمت باغ سالارته و به عنوان گنده بوی منطقه صحبت میکنن ولی اقتدار ملیشون به این میرسه. مردم نمیدونن باید چیکار کنن. با درود به گزارشگر منوتو، الان ساعت 10:30 صبح، اینجا محدوده شرق تهران سمت نیرو هواییه. از ساعت 9 صبح نه برق داریم نه آب داریم. محدوده هم گفتم که حالا بقیه تایید کنن و در جریان باشن. اصلا کاری به این حرفا نداریم. آب نداریم، برق نداریم همزمان. یعنی انقدر بیشورن که همزمان با هم هماهنگ نیستن که حداقل یکی رو قطع کنن، جفتش رو قطع میکنن. مقصر این داستانا کل مردم ایرانن. مردم ایران انتخاب کردن که اینجوری با فلاکت زندگی کنن. کاری هم به نسل 57 و 67 و 80 و 90 و 100 و این حرفا ندارم. همه مقصرن. نسل 57 با اون حماقتی که انجام دادن، نسل امروز هم با ساکت نشستن دارن انتخاب میکنن که اینجوری با فلاکت زندگی کنن. و سلام. قطعی برق در زندگی روزمره شهروندان مشکلات زیادی رو ایجاد کرده. ویدیوهایی دریافت کردیم از نانوایانی که خمیرهاشون به دلیل قطعی برق خراب شده و به شدت عصبانی هستند از وضعیتی که براشون پیش اومده. 4 ساعت نه آب نه برق، ساعت 11 من دارم خمیر میریزم دور. اینه وضع مملکتمون. اینم یک شیسه پر اینجا، همه نونای سالم. آقای چه وضعیه؟ ساعت 2:30 شما برغر قد کرده. خدا شما پرسا خوی نسیکو این لامزه و این پاقی هر پیزا خمیر مال دارم لیمینه که دباره بر دور بریزه. ایشو چه ده؟ ایشو چه ده؟ خدا بطور ایشو چه ده؟ خواه هر پیزا خمیر بیبر خوی نبی هر پیزا خمیر مشنش بره. چرا با قرآن بر مردم فکر برداره. گفته 2 ساعت برغر قد بینه. اعلام کرده بماند. قرار بده 2 ساعت برغر قد کنه. ساعت 2:30 رفته. آره ساعت 3 خورده برغر نیونده. آقا ترا پیغمبر آقا فرموندن هر که مسئول فکر مرمه کارگران بدبخت برداره. خوی رفت پیسر مشتی آلا جمع کنم. عجب برش نبریدم. خود صاحب نوایی دستگاهی از سخته. نفسان و برق آقا بعدی کرده. با اون خدا دستگاهی رو سخته. فکر بردارن مردم.
صدای این نانوا رو شنیده میگفت به خاطر قطعی وصلی برق دستگاهامون هم داره میسوزه و مشکلات زیادی دارن. حالا بشنویم صحبت‌های گزارشگری رو که رفته بوده نون بخره اما با صحنه‌ای مواجه میشه که عصبانیت این نانواها رو تایید میکنه. بهتر از زبان خودشون بشنویم. اون رفتم نون بگیرم، نونواییش کدوم نون پخت نمیکنن. چرا؟ چون اعلام خاموشی براشون زدن فلان ساعت تا فلان ساعت برق نیست. 3 بعد از ظهر دما 45 درجه. نه برق داریم، نه آب داریم، نه کار داریم، نه کاسبی داریم. این وضع نونبان، اون وضع کاسبی و کسب و کار، این وضع دلار خدا تومن. هی 100 روی 100 ساختید. آخرین یادگارتون هم 100 گوتمند. انرژی هسته‌ای داریم، برق تولید میکنیم. این هم وضعیت برقتون. توفتو داشته و نداشتهتون جمهوری اسلامی. الان ساعت 9 صبح برقای ما رفته. دیشب برامون پیامک اومده که ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر قرار برقا بره. 9 صبح کجا؟ 5 تا 7 بعد از ظهر کجا؟ یعنی شما مدیریت این هم ندارین یه پیامک درست بفرستین برای مردم؟ همه چیتون غلط، همه چیتون اشتباه. اصلا زندگی ما رو به سیاهی کشیدین. پسر من الان تو همون مونده، الان نه آب هست چون پمپمون هم کار نمیکنه. یعنی من باید آب گرم کنم ببرم که ایشون همومش رو انجام بدم، برسن به کار زندگی خودشون. واقعا اصلا از شما بی‌شرف‌تر هیچ کس نیست. نمیفرستم برای گزارشگر من و تو. من و دخترم تو آسانسور گیر کردیم، همین الان برقا رفت. خامنه‌ای واقعا نمیدونم الان من باید چیکار کنم. واسه عراق و واسه لبنان و واسه فلسطین و همه جا گور به گور برق میفرسته، آب میفرسته، بعد خودمون توی این شرایطی. اینو میفرستم برای شبکه خوب من و تو. اردیبهشت 1404 تهران ساعت 1 ظهر برقو قطع کردن. بچه هم مدرسه اومده متوقع 5 آسانسور قطع نمیتونه بیاد بالا. با بعد وقتی از پلا اومده بالا زنگ ورزش داشتن، خیس عرق بود، میخواد بره همون دوش بگیره، آب نیست. توی مجتمعات 4-5 طبقه با پمپ برقی آب کار میکنه. پمپ نباشه اصلا بالا نمیاد. برق که قطع میشه، آب قطع میشه، اینترنت قطع میشه، همه چی قطع میشه، زندگی تعطیل میشه. لعنت به این رژیم جمهوری اسلامی. خانم آنیتا، پیرو خبر ساعت 6 صبح رفتن به سر کار، وقتی که آب حموم قطع نمیتونن دوش بگیرن، آسانسور خرابه توش گیر میکنن. با این وضعیتی که وجود مردم چجوری میتونن ساعت 3 شب پاشن؟ در پارکینگ هم باز نمیشه. در پارکینگ باز نمیشه، مترو کار نمیکنه. چجوری میخوان ساعت 6 صبح سر کار باشن؟ امروز با یکی از گزارشگران توی شهر ساری صحبت میکردم. ایشون میگفتن که رفته بودن بیمارستان خمینی ساری که ظاهرا تنها مرکز برای مبتلایان به سرطان هست که متاسفانه برق کل بیمارستان قطع شده بود. ایشون بهم گفتن که به دلیل امنیتی نتونستن برامون گزارشی تهیه کنن، ولی یکی از گزارشگران ما از اصفهان که برای دادن خون به یکی از مراکز بهداشت مراجعه کردن، صحنه مشابهی رو برامون به تصویر کشیدند. خنده‌دار سازمان انتقال خون برق نداشته باشه. واقعا این خنده تلخی هستش که واقعا مردم گرفتار شدن. واقعا نمیدونم باید چی کار بکنند. ما روز دوشنبه اینجا داشتیم صحبت میکردیم در مورد همین قطعی برق و من اشاره کردم به اینکه یکی از دوستانم تهران که صحبت میکردم گفتن تو محلشون برق قطع نمیشه. گفتم چرا فکر میکنی اینجا؟ گفت احتمالاً یکی از مسئولان مقاماتی که تو محله ما زندگی میکنه ممکنه دلیلش این باشه. امشب یکی از گزارشگران ما که الان میبینیم از منطقه نیاوران، منطقه‌ای که تهران، برامون گزارشی فرستادن، میگن آقا اینجا هم برق داره ساعت‌ها قطع میشه. اینه که فکر میکنید برق توی بعضی مناطق به اصطلاح مرفه شرق قطع نمیشه، اینجا هم این رو داریم. من فقط خواستم اشاره کنم که من به محله و منطقه خاصی اشاره نکردم، گفتم در بعضی از محله‌ها این اتفاق میفته. این گزارش‌ها رو با هم دیگه ببینیم. خدمت شبکه ملی میهنی من و تو، برقای ما رفته. اینجا منطقه نیاورون هست. چی میگه تو منطقه نیاورون و منطقه 1 برقا نمیره؟ هر روز میره 10 ساعت هم میره. میگن که چون وزش باد شدیده کابلای برق قطع شده. بابا شما که قدرت 1 منطقه این به قول خودتون واقعا به یه باد بندی. این فیلمو میگیرم واسه گزارشگر خوب شبکه من و تو. اینجا کرمانشاه، شهرستان و سنقر و کلیایی. اول صبح باز دوباره برق قطع کردن. هیچ کدوم از کاسبا برق ندارن. یعنی مردم فلسطین و غزه و اینا از ما مهمترن. اینجا چهارراه عدل سردار جنگل پونک تهرانه. برق چراغ قطعه. دوست تا بچه‌ها نگاه کنید وایستادن دارن لطف میکنن و چهارراه کاری که پلیس باید انجام بده رو مردم دارن انجام میدن. ممنونم از شما. فیلمو میفرستم واسه گزارشگر من و تو. ما پردیس فاز 11 هستیم.
توی آسانسور گیر افتادیم. بدون هیچ خبررسانی به ما آسانسور رو قطع کردن. با برادرم داخل آسانسور گیر افتادیم. فاز 11 پردیس. هرچی هم میزنن کسی نمیاد بگه آقا زنده جا مردیم. لعنت به جمهوری اسلامی. لعنت به همشون. فکر کنید بچه که گیر بیفته توی آسانسور خب با انواع ترس‌ها و آسیب‌ها و فوبیا مواجه خواهد بود در طول زندگیش. برای من افتاده و بسیار تجربه خوبی نیست. بله. شاهزاده رضا پهلوی صبح امروز در گفتگوی تلویزیونی با شبکه آمریکایی فاکس بیزنس و در برنامه ماریا بارتیرومو مجری و روزنامه‌نگار به تصمیم احتمالی دونالد ترامپ برای تغییر نام خلیج فارس واکنش نشون داد و گفت شما نمیتونید فقط با یک امضا نام یک منطقه رو تغییر بدین. Your Highness, the Gulf of Persia sits between Iran and Saudi Arabia. It is strategically important for both nations. You wrote about this and tweeted about this yesterday. Tell us your thoughts. Well, I mean, there's a video of President Trump, I think about 35 years ago, clearly referring to the Persian Gulf as the Persian Gulf, because he, like many other people around the planet for generations going to school, learned this body of water to be called the Persian Gulf. Has been the name for millennia, and that's the way it's going to be in the future. You cannot change a name strictly with a stroke of a pen. That's just a reality, and that's the end of the conversation. I don't think there's any argument to be made about how to call that body of water. شاهزاده رضا پهلوی در بخش دیگری از گفتگوی خودش با شبکه فاکس بیزنس در پاسخ به مجری برنامه در ارتباط با نفوذ تبلیغاتی و امنیتی جمهوری اسلامی در غرب اشاره به حضور اونها در فضاهای رسانه‌ای آکادمیک و اندیشکده‌ها میکنه. Well, let's not forget, Iran has its own propaganda campaigns throughout the world, including America. The senator from Texas, Ted Cruz, calling on his alma mater, Princeton University, to dismiss a former high-ranking Iranian regime official who is currently still at the school as a Middle East security and nuclear policy specialist. Senator Cruz responded directly to him on X. He writes this: "I try not to be in the room with people linked to Iranian terrorists who have murdered dozens of dissidents. Your books are unreadable, and the only debate you should be having is with DHS agents, Homeland Security, at the end of which you should be deported." Your reaction? Look, Maria, in the early 80s, and I was witness to it, when many Iranian dissidents were assassinated on European soil as a result of some negligence and maybe laissez-faire attitude that has now moved all the way and infiltrated the Western Hemisphere, including the United States. You know, when you think of a terrorist regime and its militia, you shouldn't only assume that they are in military gear with machine guns or hand grenades. Many of them are civilians, infiltrating and penetrating think tanks, lobbyists, influencers, even universities. We shouldn't be surprised. Last week, they arrested 8 people attempting an attack on the Israeli embassy in England. This is part, again, of the pattern of behavior of this regime. As they're sitting down negotiating a deal with the American side, their elements are still at work. Unbelievable. در این گفتگو با شبکه فاکس بیزنس شاهزاده رضا پهلوی نسبت به تداوم سیاست‌های سازشکارانه با جمهوری اسلامی هم هشدار داده و خواستار حمایت جدی از مردم ایران شده. ایشون تاکید کردند که مردم ایران جایگزین واقعی این رژیم هستند، نه مذاکره با حکومتی که ذاتش با صلح ناسازگاره. Now, there's one element that I think should be part of the calculation. It's not just, as I said earlier, the concept of maximum pressure and support that will benefit the Iranian people in their fight for liberation. But understand that in any change of these kind of regimes, to put an end to this kind of totalitarian regime, we saw it in the Soviet Union, we saw it in South Africa and other systems, there's also a question of defections from the regime towards the people. And people will defect more likely from the regime towards the people if they took that pressure seriously and saw that this is an opportunity now to abandon ship. That's also very important. So I can understand diplomacy, but up to a point. And what I always said is that often we have heard diplomats in Europe and here say, if option A, which is diplomacy, fails, let's go straight to now, let's strike them. Yeah. What happens to the people as an alternative here? Why not give them a chance before you have to resort to more drastic measures? And that opportunity is right in front of our eyes. It's the people that represent the alternative and the distinction between the people of Iran and the regime.
چشمان بسیاری از ناظران و تحلیلگران امروز به روسیه دوخته شده، جایی که ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه میزبان همتای چینی خودش بوده. شی جین پینگ رئیس جمهور چین به ولادیمیر پوتین گفته پکن در برابر یک جانبه‌گرایی و زورگویی سلطه‌جویانه در کنار مسکو خواهد ایستاد. شی که همزمان با بزرگداشت شکست آلمان نازی در جنگ دوم بین‌الملل برای سفری 4 روزه وارد مسکو شده، از اعتماد عمیق‌تر در حال شکل بین دو کشور تمجید کرده. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه از دیدار رو در رو با همتای چینی خودش ابراز خرسندی کرده و او را دوست عزیز خود خونده و اعلام کرده که با کمال میل به چین سفر خواهد کرد. پوتین همچنین تأکید کرده که همکاری میان روسیه و چین علیه هیچ کشور ثالثی نیست، بلکه در راستای رفاه مردم دو کشوره. دو کشور معاهده‌های چند میلیارد دلاری به امضا رسوندن. ایگور شوالوف رئیس بانک توسعه دولتی روسیه امروز اعلام کرده که این بانک قصد داره حدود 3.5 تریلیون روبل معادل 42 حدوداً میلیارد دلار برای پروژه‌های مشترک با شرکت‌های چینی تأمین مالی بکنه. در بیانیه مشترک مرتبط با مسئله اوکراین که خبرگزاری‌های روسیه منتشر کردند، دو رئیس جمهور تاکید داشتند که برای حل این درگیری علل ریشه‌ای باید برطرف بشه. علل ریشه‌ای از نظر روسیه شامل مسائلی مثل تضمین نپیوستن اوکراین به ناتو و برکناری ولادیمیر زلنسکی از قدرت. یکی از دلایل موفق نشدن تحریم‌های غرب علیه روسیه پس از تهاجم به اوکراین برای فروپاشی اقتصادی این کشور نزدیکی پکن به مسکو، چرا که پوتین تونسته با موفقیت شرکای تجاری و خریداران جدیدی برای نفت روسیه در نقاط دیگر جهان پیدا کنه که چین یکی از مشتریان کلیدی اونه. فردا بنا هست که در رژه نظامی سالانه میدان سرخ به مناسبت روز پیروزی، شی جین پینگ هم در ردیف نخست رهبران جهان مدعو قرار بگیره و شاهد این رویداد باشه. ما همراه میشیم با آقای بابک شکرابی، تحلیلگر سیاسی، که ببینیم این نزدیکی بیشتر این دو چه پیامی داره برای غرب، چه معنایی داره و چه تهدیدی هست بیشتر برای کدوم جغرافیا از جهان. جناب شکرابی، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. آیا میشه این سفر رو سه جنبه ژئواستراتژی، اقتصادی و نمادین ما یک تحول مهم در معادلات قدرت جهانی بدونیم؟ درود بر شما و سپاسگزارم که من در برنامه‌تون پذیرفتید. من لزوما آغاز یک تحولات بزرگ رو نمی‌بینم، در ادامه تحولاتی دارم می‌بینم که به هر جهت در چند سال گذشته شاهد اون بودیم. کشور چین و روسیه یک استراتژی مشترکی رو دارن دنبال میکنن و اون هستش که به دنبال یک جهان چند قطبی هستن و خب این دقیقاً در تضاد هست با منافعی که امریکا داره و در تضاد هست با اون سیاستایی که داره دنبال میکنه. به لحاظ ژئواستراتژیک بزرگترین قسمت این و مهمترین قسمت این هستش که چین داره تلاش میکنه که نیازهای خودش به انرژی رو از بخش خاورمیانه کاهش بده. به همین علت هم هستش که اون پروژه پاور آف سایبریا یا قدرت سیبری شماره 2 داره اجرایی میشه که از طریق لولیکش‌های گاز و نفت خواهد بود که از سیبری از طریق مغولستان وارد خاک چین خواهد شد. برای چین اهمیتش این هستش که همونطور که عرض کردم نیاز اون رو به انرژی در قسمت خاورمیانه کاهش میده و عملاً اگر که جنگی در خاورمیانه صورت بگیره در سالهای آینده به اون شدتی که پیش از این میتونست اقتصاد چین رو تخریب بکنه اون تاثیر رو نخواهد داشت. از سوی دیگه برای روسیه خب خیلی مهم هستش به خاطر اینکه ما شاهد بودیم که 2 خط گاز و نفتی که به اسم نورد استریم بودن از روسیه میرفتن به کشور آلمان در دریای بالتیک منفجر شدن چند سال پیش. کسی مسئولیت اون رو به عهده نگرفته، تحقیقات مشخصی هم انجام نشد، نتیجه مشخصی نداشته تحقیقات، ولی روسیه همیشه انگشت اتهام رو به سوی امریکا اشاره رفته و منطقاً روسیه هم داره دنبال یک بازار جایگزین به غیر از اروپا میگرده. بنابراین به لحاظ ژئواستراتژیک برای هر دوشون بسیار بسیار مهم هستش. به لحاظ اقتصادی ببینید تا قبل از سال 2021 که داستان حمله روسیه به اوکراین آغاز بشه، مبادلات اقتصادی دو کشور اگه اشتباه نکنم چیزی به 160 میلیارد یا 150 میلیارد دلار بود. در پایان سال 2024 این رقم 245 میلیارد دلار اعلام شد. روسیه اگر به خاطر
مبادلات اقتصادی با چین نبود عملاً دچار مشکلات اقتصادی بزرگ میشد. اما در حال حاضر حداقل در پایان سال 2024 اعلام کردن که رشد اقتصادی 4.3% داشته که از بسیاری از کشورهای اروپایی بالاتر هستش و به لحاظ نمادین هم خب پیام بسیار مهمی رو داره به کشورهای غربی ارسال میکنه. یعنی داره میگه که هر چقدر فشار روی چین و روسیه افزایش پیدا بکنه این دو کشور همکاریاشون رو با هم دیگه بیشتر خواهند کرد. به لحاظ نظامی فکر نمی کنم اغراق باشه اگر برگردیم بگیم روسیه به تنهایی از کل مجموعه کشورهای اروپایی قوی تر هستش و به لحاظ اقتصادی چین از مجموعه کشورهای اروپایی قوی تر هست. بنابراین همکاری اونها و این پیامی که دارن به غرب ارسال میکنن که سیاست‌های خاصانه در برابر اونها رو با هم دیگه بیشتر نزدیک خواهد کرد، پیام بسیار مهمی. خب ما در واقع رئیس جمهور چین رو داریم که از یک جانبه گرایی و زورگویی سلطه‌جویانه گفته بوده. این آیا داره کنایه میزنه به دونالد ترامپ؟ غرب به کی داره مشخصاً کنایه میزنه به باور شما؟ ببینید قطعاً کنایه به دونالد ترامپ هستش. همونطور که عرض کردم اون استراتژی که داره چین و روسیه دنبال میکنن به دنبال یک جهان چند قطبی هستن. آمریکا شاید یک جهان دو قطبی رو بپذیره ولی جهان چند قطبی عملاً باعث تضعیف امریکا میشه و در اون رده و جایگاهی که قرار داره باقی نخواهد موند. اما خب جالبش اینجاست که ببینید برای آقای شی که برجت در کشور خودش یک سیستم دیکتاتوری داره ارائه میکنه، نه حزبی است که بخواد بر علیه او فعالیت سیاسی داشته باشه، نه هیچ رسانه و روزنامه‌ای است که بخواد بر علیه اون بنویسه، کماکان انقدر دیپلماتیک از واژه‌ها استفاده میکنه و ذکر آقای ترامپ به شکل مستقیم خودداری میکنه. در مقابل ما آقای ترامپ رو داریم که شخصیت جنجالی دارن و من فکر میکنم این نقطه قوت ایشون در انتخابات آمریکایی در سیاست‌های داخلی آمریکا یواش یواش داره تبدیل میشه به نقطه ضعف ایشون، به خاطر که خیلی طبیعی هستش که تا اندازه شخصیت‌های جنجال آفرین به نوعی جاذبه بیافرینن، ولی از یک میزانی که میگذره و صحبت‌هایی که اونها میکنن باعث بی‌ثباتی‌های اقتصادی و سیاسی که بی‌ثباتی‌های اقتصادی و سیاسی رو که به دنبال خواهد داشت، این شخصیت جنجالی برجت یک دافعی رو ایجاد میکنه چه برای جامعه اقتصادی چه برای جامعه سیاسی. از این جهت من فکر میکنم که موقعیت بدی رو داره ایجاد میکنه. در ضمن یک نکته من فکر میکنم ذکرش لازم هستش. ببینید الان معاون آقای ترامپ آقای جی دی ونس در فوریه همین سال جاری اومدن در اروپا به کشورهای اروپایی حمله کردن، اعلام کردن که آزادی بیان در اونها وجود نداره. این در مقطعی هستش که آمریکا به روسیه بسیار نزدیک شده بود، تلاش میکرد به روسیه نزدیک بشه و بتونه به یک قرارداد صلحی در رابطه با جنگ اوکراین و روسیه برسه. و الان 2 ماه بعد از اون قضیه و وقتی میبینیم که به نتیجه‌ای نرسیدن، آقای ونس دیروز در یک مصاحبه اعلام کردن، گفتن که به کشورهای اروپایی بسیار نزدیک هستن و خواسته های روسیه خواسته های زیادی بوده که نمیتونن برآورده بکنن. این پیام‌های متضادی که دولت کنونی امریکا داره به همپیمانان اروپایی خودش میفرسته، در نهایت برای برنامه‌ریزی‌های بلند مدت سیاسی اون کشورها هم پیام‌های ضد و نقیضی که ممکنه که باعث بشه که اونها مواضعی برخلاف منافع امریکا اتخاذ بکنن یا حداقل همسو نباشه با اون منافع. جناب شکر، شما به مسئله اوکراین و در واقع مناقشه اوکراین اشاره کردیم. ما میدونیم که در ظاهر حداقل موضع چین بی‌طرفی بوده و در واقع همزمان با حفظ روابط اقتصادیش با اروپا و آمریکا تا حدی جایگاه خودش رو هم تلاش کرده به عنوان یه میانجی بالقوه یا بازیگر بی‌طرف تثبیت کنه. چه اندازه شی جین پینگ توی این بازی موفق بوده؟ ببینیم به لحاظ استراتژیک یک انتخاب عاقلانه بود برای چین، چون به لحاظ اقتصادی کمک‌های زیادی رو برای چین داشت این جنگ، یعنی منافع زیادی رو داشت برای چین. اما خب هر چقدر زمان این جنگ طولانی تر شد، حفظ این چهره دروغین بی‌طرفی کار سخت‌تری میشه. ما میدونیم که چین با ارسال صنایع و تکنولوژی دوگانه، یعنی تکنولوژی‌هایی که هم میتونست در بخش اقتصاد برای روسیه مفید باشه و همچنین در بخش نظامی کمک کرده، در این حال با افزایش مبادلات اقتصادی خودش همونطور که عرض کردم مبلغش به 245 میلیارد رسیده، کمک کرده که اقتصاد روسیه سرپا بمونه و ادامه بده این جنگ رو. از سوی دیگه خب اتهاماتی بودش که از سوی آقای زلنسکی مطرح شد، اولا که گفتن که حمایت چین به شکل تکنولوژی در بخش نظامی کاملا هویدا هستش و بعدش هم گفتن که شهروندان چینی بودن که در میان ارتشیان روسیه دستگیر شدن
و به اسارت در اومدن و این نشون میده که یک برخورد سیستمیکی وجود داره از سوی چین برای اینکه کمک بکنه مواضع روسیه رو در برخورد با آقای زلنسکی اوکراین و به طور کلی اروپا. بنابراین من فکر میکنم که این بی‌طرفی واقعا هر چقدر زمان میگذره بی‌معناتر میشه و خب این ارتباط نزدیک چین و روسیه به هر جهت داره مشهود میشه برای هم. سپاسگزارم جناب بابک شکرروبی از توضیحاتتون و حضورتون در برنامه. سپاسگزارم. یک خبری هم الان اومد، یعنی دقایق پیش اومد در واتیکان از این دودکش نمازخانه سیستین دود سفید آمده بیرون و نشونه که پاپ نو رو انتخاب کردن، منتها هویتش اعلام نشده. اما خب کسایی که توی این میدون حضرت پتروس بودن، سنت پیتر بودن، شروع کردن به شادی و اینا. حالا اگر اسمش، حالا نمیدونم بیننده ها همیشه اینا رو کنار آخونده خودمون میذارن، ولی اگر اومد ما خب میگیم که به هر حال اطلاعاتتون اضافه بشه. بله، مرسی از این خبری که دادید. و دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در مصاحبه با هیو هیوت مفسر سیاسی راستگرا و مجری معروف رادیو به جمهوری اسلامی درباره برنامه هسته‌ای هشدار داد و اعلام کرد که ایالات متحده آماده است تا در صورت لزوم به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی حمله کنه. دونالد ترامپ اضافه کرد جمهوری اسلامی دو گزینه داره، یا سانتریفیوژ ها و اورانیوم رو تحویل میده یا مورد حمله قرار میگیره. ترامپ در ادامه گفته فقط دو گزینه وجود داره، یا به طور مسالمت‌آمیز نابودشون میکنیم یا به طور وحشیانه. I'm going to go to Iran. It's the most important thing I'm going to ask you about today. The first question is, have they stopped trying to kill you and Mike Pompeo and a whole bunch of people? Because I don't know how you negotiate with someone who's trying to kill you. Yeah, well, I don't want to be foolish enough to answer the question because you can never really answer a question like that. But let's just assume, and I put out the strongest of orders, and this is not about me, this is about any president. If anybody does it, they're going to be hit harder than anybody's ever been hit in the history of our country. You can't do that. You can't do that, period, but you can't do that to presidents. Good. Now, last night I was on Sean Hannity, and Sean asked me what I thought about your Iran statements. And I said the one thing that President Trump has done, I think every day since he got back, is tell Iran they have a choice. They can turn over the centrifuges and the uranium, or they can get bombed. Is that as explicit as you've made it to them? Either or? Very simple. Yeah. It's very simple. And I'd much rather make a deal, you know, a really verified deal. We want total verification. We can do that. We have some very brilliant people up at MIT and various other places. We could do that very, very solidly. But I would much prefer a strong verified deal where we actually blow them up, but blow them up or just de-nuke them. But there are only two alternatives there: blow them up nicely or blow them up viciously. ترامپ همچنین در کنفرانس خبری خودش در کاخ سفید درباره اینکه آیا یک توافق احتمالی با جمهوری اسلامی به تهران اجازه غنیسازی اورانیوم داده خواهد شد یا نه گفته بود هنوز در این باره تصمیمی نگرفتیم. در آینده تصمیم خواهیم گرفت، اما در حال حاضر هیچ تصمیمی گرفته نشده. یک خبر فوری هم الان به دست ما رسیده که شبکه خبری فاکس نیوز در واقع یک تصاویر ماهواره‌ای منتشر کرده که به گفته این رسانه در واقع تأسیسات ناشناخته ای از برنامه تسلیحات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو افشا میکنه. این سایت جدید در استان سمنان واقع شده، از مراکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی هست و فاصله قابل توجهی داره از در واقع مرکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی. این سایت جدید که اینها کشف کردن و فاکس نیوز گفته که این تأسیسات که در مکاتبات رسمی جمهوری اسلامی با نام رمزی سایت رنگین کمان شناخته میشه، تحت پوشش یک شرکت تولید مواد شیمیایی فعالیت میکنه و بر اساس گزارش فاکس نیوز در این مرکز هسته‌ای عنصر تریتیوم تولید میشه که ایزوتوپی رادیواکتیو که برای تقویت سلاح‌های هسته‌ای به کار میره و برخلاف غنیسازی اورانیوم تقریبا هیچ کاربرد صلح‌آمیزی یا تجاری نداره و اگر که این گزارش صحت داشته باشه و تایید اون از جانب مقامات رسمی یا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تایید بشه، عدم شفافیت جمهوری اسلامی در اعلام این سایت هسته‌ای به مراجع بین‌المللی میتونه مذاکرات جمهوری اسلامی با ایالات متحده رو حسابی تحت تأثیر قرار بده. بله. بعد در ادامه خبری که میگفتم، اورشلیم پست گزارش داده وزیر دفاع اسرائیل کاتس
با اشاره به حملات اخیر این کشور در بیروت هشدار داده که آنچه در بیروت با حزب الله انجام شد با رژیم ایران در تهران نیز انجام میشه. کاتس همچنین تهدید کرد اگه حوثی‌ها به حملات خودشون علیه اسرائیل ادامه بدن، پاسخ ما شدید و کوبنده خواهد بود. ما برای بررسی بیشتر این خبر از آقای فرهاد مرادی تحلیلگر سیاسی درخواست کردیم تا برای بررسی بیشتر این فضا همراه ما باشند. جناب مرادی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. تأکید ترامپ بر این نکته که برای تهران فقط دو گزینه وجود داره، یا به طور مسالمت آمیز نابودشون میکنیم یا به طور وحشیانه. پیام ترامپ در واقع به متحدان منطقه‌ای چی هست؟ من سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. خب آنچه که ترامپ امروز گفت و شما بخشایش رو پخش کردید حرف جدیدی نیست. 1 ماه و نیم 2 ماه گذشته بارها این موضوع رو مطرح کرده و ما باید در واقع به نوعی تکرار مکررات بدونیم این حرف رو و تأثیری هم که در واقع متحدان منطقه‌ای ایالات متحده داره رو باید در همین در واقع بازه زمانی 1 ماه و نیم 2 ماه گذشته سنجید. از این نظر میشه در واقع 2 دسته تقسیم کرد متحدین امریکا رو، 1 اعراب و 2 در واقع اسرائیل که هر کدومشون رو رفتارشون رو باید جداگانه سنجید. در ارتباط با اعراب آنچه که چنین در واقع گفتاری و تکرار مکررش از طرف ترامپ در اونها چه تأثیر داشته، چه پیامی بهشون مخابره کرده، ما میتونیم از روی در حقیقت رفتار سیاسی اونها یا اقدامات و تحرکات دیپلماتیکشون ببینیم. در طی 2 ماه گذشته خب ما شاهد این بودیم که امارات متحده عربی نامه ترامپ رو به خامنه‌ای منتقل کرد، یعنی مسئولیتش رو پذیرفت که این نامه رو بهشون برسونه. عربستان سعودی وزیر دفاعش رو فرستاد و دوباره یک دیدار خیلی دوستانه‌ای هم با رهبر جمهوری اسلامی داشتن و حرفای خیلی به قول معروف دوستانه‌ای هم با هم رد و بدل کردن که اگر نه بی سابقه ولی بسیار کم سابقه بود، مخصوصا طی 1 دهه گذشته. بعد رفتار در حقیقت عمان رو ما میتونیم ببینیم در این مدت که به هر حال همگی ما میدونیم میانجیگری مذاکرات رو بر عهده گرفته و محل این مذاکرات رو در واقع میزبانیش رو بر عهده داشته و قطر. این 4 کشور رو من مثال زدم به عنوان مهمترین کشورها. قطر هم اگر خاطرتون باشه ماه گذشته با روسیه تماس گرفت و در خبرها اومد که تمام تلاشش رو کرده برای اینکه بتونه این معامله یا مذاکره رو تا حد امکان جوش بده. و از طرف دیگه به هر حال خیلی کوتاه من بخوام عرض بکنم، اسرائیل هم هست که خطی متفاوت رو در طی این 1 ماه و نیم گذشته دنبال کرده و در واقع در پی این بوده که بتونه مسیر سازش یا مماشات با رژیم رو، با جمهوری اسلامی رو مختل بکنه و یا تحت امکان مسیر در واقع خط برخورد قاطعانه تر با رژیم رو پیش ببره که تا اینجای کار مخصوصا با توجه به نشانه هایی که وجود داره از جمله برکناری مایک والز و عدم سفر دونالد ترامپ به اسرائیل، می‌بینیم که این خط به حاشیه رفته و در عوض در واقع تحرکات دیپلماتیک اعراب با پاداش مواجه شده، از جمله این جنجال اخیری که در ارتباط با خلیج فارس به وجود آورده. جناب مرادی، به نظر شما تا چه اندازه جمهوری اسلامی تن به این حرف ترامپ میده؟ ببینید بازم رفتار جمهوری اسلامی رو هم باید توی این بازه زمانی سنجید. خب ما دیدیم که پیش از عید علی خامنه‌ای و سران رژیم به تبع اون بارها و بارها تکرار کردن که تن به مذاکره با دولت ترامپ نمیدن. اگر خاطرتون باشه خود پزشکیان به صراحت اعلام کرد که دولت موافق این مذاکرات بوده، اما رهبری جمهوری اسلامی مخالفت کرده و به همین دلیل هم مذاکره محلی از اعراب نداره. پیش از عید، چند روزی پیش از عید اینو گفت، اما بعد از عید ما تحولاتی رو داریم می‌بینیم که خب به هر حال مهمترینش سخنرانی بود که 2 هفته پیش خامنه‌ای داشت و در اونجا به صراحت اعلام کرد که راه صلح و صلح که نه،
به نوعی در حقیقت توافق موقت رو یا ترک موقت جهاد اونطوری که خودشون میگن در واقع پیش گرفتن و فعلا دنبال این هستن که مذاکره کنن. بنابراین ما میبینیم که این تهدیدی که ترامپ انجام داده و هر حال انقدر قاطعانه، انقدر تاثیرگذار بوده و قاطعیتش از طرف اعراب و دیگر کشورهایی که میانجیگری میکردن بین ایران و آمریکا، این قاطعیت به طوری به میزانی منتقل شده که رژیم تصمیم گرفته پای میز مذاکره بره و اونجوری هم که ما در اخبار میبینیم و اظهار نظرهاشون میبینیم بسیار هم امیدوار هستن که این مذاکرات به یک توافق منجر بشه. جناب مرادی، وزیر دفاع اسرائیل هم جمهوری اسلامی رو تهدید کرده به اینکه بلایی که سر لبنان آوردن در تهران سر جمهوری اسلامی میاره. فکر میکنید منظورش چیه؟ اگه کوتاه بفرمایید ممنون میشم. ببینید، ما یه تفاوتی باید همچنین بین حرف و عمل سیاستمدارها قائل باشیم و واقعیت رو در اعمال اونها بسنجیم. بله، چنین تهدیدی رو انجام دادن اسرائیلی ها و ما باید بدونیم که در واقع ولی سنجش این گفتار که تا چه حد نزدیک به واقعیت هست، به عمل اونها باید در واقع توجه بکنیم. نزدیکترین در واقع واکنشی که اونها در واقع سنجه‌ای که ما میتونیم بهش استناد بکنیم، رفتار اسرائیل بعد از حمله در حقیقت موشکی حوثی‌ها به فرودگاه بنگوریونه و ما میدونیم که بارها و بارها مقامات اسرائیلی اعلام کردن که اگر حوثی‌ها منافع اسرائیل رو یا خاک اسرائیل رو نشانه بگیرن و تحرکاتشون علیه اسرائیل رو ادامه بدن، مسئولیتش رو با رژیم جمهوری اسلامی در واقع میدونن و اونها رو منافع اونها یا اهدافی متعلق به رژیم در داخل خاک ایران رو هدف قرار میدن. اما ما میبینیم که طی 3-4 روزی که از این واقعه گذشته، واکنش در حقیقت اسرائیل این بوده که مواضع حوثی‌ها رو بمباران بکنن و از این منظر به نظر میرسه که اون حرفی که آقای وزیر خارجه اسرائیل آقای کاتس به زبان آورده چندان فعلا در شرایط فعلی ارتباط مستقیم با عمل نداره و برخلاف اون دارن عمل میکنن، به نوعی مماشات دارن به خودشون با رژیم نشون بدن. آقای فرهاد مرادی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم که امشب وقتتون رو به ما دادید. ممنونم از شما، سپاسگزارم. خبری فوری که لحظاتی قبل به دستمون رسید رو بار دیگه ارائه میدیم خدمتتون. شبکه خبری فاکس نیوز تصاویر ماهواره‌ای منتشر کرده که به گفته این رسانه آمریکایی تأسیسات ناشناخته‌ای از برنامه تسلیحات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو افشا میکنه. این سایت جدید که در استان سمنان واقع شده از مراکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی فاصله قابل توجهی داره. فاکس نیوز گفته که این تأسیسات که در مکاتبات رسمی جمهوری اسلامی با نام رمزی سایت رنگین کمان شناخته میشه، تحت پوشش یک شرکت تولید مواد شیمیایی فعالیت میکنه. بر اساس گزارش فاکس، در این مرکز هسته‌ای عنصر تریتیوم تولید میشه. تریتیوم یک ایزوتوپ رادیواکتیوی که برای تقویت سلاح‌های هسته‌ای به کار میره. برخلاف غنیسازی اورانیوم تقریباً هیچ کاربرد صلح‌آمیز یا تجاری نداره. در صورتی که این خبر صحت داشته باشه و تایید اون از جانب مقامات رسمی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رخ بده، عدم شفافیت جمهوری اسلامی در اعلام این سایت هسته‌ای به مراجع بین‌المللی میتونه مذاکرات جمهوری اسلامی با ایالات متحده رو تحت تاثیر قرار بده. امروز ما با خبر شدیم که برزان محمدی، فعال سیاسی مشروطه‌خواه و زندانی سیاسی سابق، به دنبال سقوط از ساختمانی 3 طبقه در گنبد کاووس جون خودش رو از دست داده. رضا مهرگان، زندانی سیاسی سابق، با انتشار این خبر در شبکه اجتماعی اکس نوشته: به جرأت یکی از شجاع‌ترین مبارزانی که میشناختم ایشان بودند. برای بررسی دلیل جان باختن برزان محمدی از آقای رضا مهرگان خواستیم که خودشون در اینجا همراه ما باشن. آقای مهرگان، با درود و سپاس از شما که در برنامه امشب شرکت کردید. شما اولین شخصی بودید که این خبر رو منتشر کردید. چه جزئیاتی تا این لحظه میتونید به ما بدید؟ درود بر شما، سپاسگزارم از وقتی که من دادید. ببینید، دیروز بعد از ظهر بود تقریبا ما این خبر رو دریافت کردیم. خیلی امیدوار بودیم که این اتفاق نیفتاده باشه و خیلی امیدوار بودیم که اخباری که دریافت کردیم اشتباه باشه. بله، مصداق شما رو داریم.
خیلی امیدوار بودیم که این اخباری که دریافت کردیم اشتباه بوده باشه، ولی متاسفانه قطعیت پیدا کرد که این اتفاق برای برزان محمدی عزیز افتاده. ببینید اینکه برزان محمدی به خاطر شرایط بد اقتصادی ناچار شده بود شهر خودش رو، کردستان رو ترک بکنه و در گنبد کاووس به کارگری در ساختمان مشغول بشه و چه اتفاقاتی بعد از اون، یعنی قبل از اون افتاده بود براش که این اجبار رو به برزان محمدی تحمیل کرده بود. و خیلی از زندانیان سیاسی دیگه از این بگذریم، این بیمهری شاید خیلی از ماها دستگاه به اصطلاح سیاسی و حقوق بشری، انجمن‌های حقوق بشری باشه که برزان محمدی وقتی بارها و بارها تهدید میشه توسط نهاد امنیتی، بازداشت میشه، بعد از سال 97 3 سال و 6 ماه حبس رو تحمل میکنه و بعدش 2 بار بازداشت میشه و تهدیدات مکرر امنیتی برزان رو ناچار میکنه که برای مدت کوتاهی از ایران خارج بشه، به کردستان عراق بره و در اونجا وقتی با شرایط بد اقتصادی مواجه میشه ناچار بشه به صورت مخفیانه برگرده به ایران و در شهرستانی غیر از شهر خودش مشغول به کارگری بشه و این اتفاق براش رقم میخوره. میخوام بگم که حتی اگر بر این باور باشیم یا این رو بتونیم بپذیریم که برزان محمدی یک جوان 41 ساله پر از شور و شوق زندگی و مبارزه البته بر علیه جمهوری اسلامی با تمام فعالیت‌های مستمر و مفیدی که داشت، اگر این اتفاق به خودی خود افتاده باشه، یعنی یک حادثه بوده باشه، ولی باز هم جمهوری اسلامی دخیل هستش، بسیار بسیار البته جمهوری اسلامی دخیل هستش و باعث این حادثه شده و همین که نهادهای حقوق بشری و ما فعالین سیاسی. جناب مهرگان، ما در ماه‌های گذشته با سلسله خبرهایی در ارتباط با جان باختن ناگهانی چهره‌های ملی روبرو بودیم، از کیانوش سنجری تا ابوالفضل عابدینی. در چنین فضایی شما در ارتباط با جان باختن برزان محمدی در اثر سقوط از ارتفاع چی فکر می‌کنید؟ من هنوز نتونستیم ببینید خبر دقیقی در این مورد به دست بیاریم که چه اتفاق خاصی برای برزان افتاده، ولی باز هم عرض میکنم برزان محمدی که من میشناسم، از اندرزگاه 4 زندان اوین برزان رو من میشناسمش و اینکه برزان کسی نبود که بخواد مثل حالا شرایط موارد قبلی که اشاره فرمودید یا کیانوش سنجری دست به خودکشی زده باشه. برزان سرشار بود از شور زندگی، برزانی که تازه هم ازدواج کرده بود و فکر میکنم هنوز هم نوعروسش در کردستان عراق باشه و برزانی که توی این مدتی که حتی بیرون بود در تمام تقریبا عرصه‌های حقوق بشری، نه به اعدام، نه به شکنجه، نه به زندانی کردن و همه مسائل، برزان تمام تلاشش رو میکرد و لحظه‌ای آروم نمیگرفت. با تمام شرایط بد اقتصادی که داشت برزان لحظه‌ای آروم نگرفت. این رو من نمیتونم بپذیرم که برزان محمدی با اون بدن ورزیده‌ای که داشتش بر اثر یک سقوط ساده از ساختمان 3 طبقه که داشته جوشکاری می‌کرد این اتفاق براش افتاده باشه. آقای رضا مهرگان، فعال سیاسی، سپاسگزاریم که امشب وقتتون رو به ما دادید. بله، آنایتا، میرسیم به بخش گزارشگر. من قبل از اینکه این بخش رو شروع کنم باید بگم که ویدیوهایی که در مورد قطعی برق و به اصطلاح بحران انرژی به دست ما رسیده بسیار زیاده که ما در بخش اول سعی کردیم به گوشه کوچیکی از اونها فقط اشاره کنیم، با توجه به اینکه ویدیوهای زیادی پخش کردیم ولی تعداد زیادی از اونها باقی مونده که دیگه خارج از حوصله برنامه است برای پخششون. برای اولین گزارش این بخش ویدیوی کوتاهی داریم از بازار چهارسوی تهران که شهروند خبرنگار منوتو برامون نوشته که سقف بخشی از پاساژ ریزش میکنه. گزارش بعدی بسیار کوتاه هستش و شهروند خبرنگار منوتو برای نوشته یکی از مسافران قطاری بود که قرار از تهران به اصفهان بره و توی راه این قطار خراب میشه و حدود چند ساعت توی گرما اینا منتظر بودن تا این مشکل حل بشه. گزارش رو با هم ببینیم.
عذرخواهی میکنم، من گفتم تهران به اصفهان، تهران به مشهد بود این قطار. یه گزارش داریم که مال چند روز پیش بوده، امروز به دست ما رسیده، از یک راننده ماشین سنگین هستند به همراه دستیارشون که میگه به ما حمله شده. در واقع دچار یه عده راهزن شده بودن که به سمتشون سنگ پرتاب میشه و مثل با وسیله تیزی بهشون حمله شده. قسمت‌هایی از این گزارش رو براتون انتخاب کردم که با هم می‌بینیم. 13/2/404 این اتفاق برای ما دورایی نیکشهر افتاد. حمله کردن بهمون، بارمون رو می‌خواستن بدزدن. این وضعیت ماشین ماه. گزارش کردیم 110 تو شهر چابهار، کلانتری 11 چابهار اومدیم. اینا این سنگاییه که کوبیدن تو سر و کله ما و زندگی نامه ما و دست و بالمون رو زخمی کردن. شما کجا زخمی شده؟ آقا اسماعیل هم که دستشو زدن با چاقو. لاکت زندگی نامه و گوشی و همه چیزمون رو ترکوندن، خودمون هم که تیکو پاره کردن. اینم از وضعیت ما، در پیکر ماشینمون رو شکوندن. اینم گزارش 110 که امروز گرفتیم. البته این رو اشاره کنم که ایشون از دست خودش که خونی بوده و از همکارشون هم فیلم گرفتن که من اون قسمت‌ها رو دیگه سعی کردیم پخش نکنیم. یک خانمی از بازار تهران گزارشی برامون ارسال کردن و اشاره به این موضوع دارن که با توجه به اینکه قیمت دلار تا حدودی ارزون شده ولی قیمت کالاها به همون شکل باقی مونده. بازار تهران اردیبهشت 1404 با اینکه قیمت دلار خیلی یکمان آمد نزولی داشته ولی قیمت ها هیچ کاهشی نداشته. متاسفانه اغلب مغازه‌دارا هیچ اعتمادی به این پایین بودن دلار ندارن. به سیاست‌های ارزی دولت اطمینانی نیست که در این روند باقی دارن. همین اغلب فروشنده ها حاضر نیستن قیمتاشون پایین و از قطعی آب و آب آلوده هم ویدیوی بسیار زیادی گرفتیم که فقط 2 نمونه رو براتون انتخاب کردیم. اینم از وضعیت آب ما، اون از برقمون، اینم از آبمون. اینم آب شهرستان فنی. ببینید یه قطره آب نمیاد. به خدا از غروب پمپ روشنی و دیگه قطره آب نمیاد. این گل‌های پیشرفت ما چیکار کنیم تا که این گل‌های پیشرفت ادامه داره؟ شما خبرنگار بعدی ما یک راننده ماشین سنگین هست و صحبت میکنه با بینندگان ما در مورد صحبت‌هایی که ترامپ کرده، در مورد به اصطلاح اسم جعلی که برای خلیج فارس انتخاب کرده. بهتر از زبان خودش بشنویم. خدمت گزارشگر منوتو، اگه ممکنه این پیام منو پخش بکنید از مردم با منش و با فرهنگ ایران خواهش میکنم در مورد این تصمیمی که میگن رئیس جمهور آمریکا گرفته که قرار نام خلیج همیشه فارس ایران رو بخواد با یک نام جعلی جایگزین بکنه. تا اونجایی که مردم ایران میتونن توی سوشال مدیا هشتگ بزنن، حمایت بکنن از نام خلیج فارس، حتما این موضوع بولد بشه. واقعا جمهوری کثیف اسلامی با بی‌عرضگی و بی‌لیاقتی، این جمهوری فشل مزخرف توی دنیا طوری عمل کرده جدای از داخل کشور که مردم رو به فلاکت و بدبختی انداخته، توی دنیا طوری عمل کرده. ببینید به راحتی دارن به هویت ملی و باستانی ما بخوان توهین بکنن. واقعا ملا، آخوند و این جمهوری نالایق اسلامی ببینید چی به سر این مملکت و این مرز و بوم آورده. لطفاً این گزارش رو پخش بکنید. از مردم ایران خواهش میکنم این موضوع رو جدی بگیرن و حمایت بکنن.
شهروند خبرنگار در واقع طنزگو ما از شهر مشهد گزارشی برامون، تحلیلی برامون در واقع فرستادن که در اون باز هم یادی میکنن از جانباختگان فاجعه بندرعباس که از زبان خودش میشنویم. درود عزیز دل، راستش بخیر نمیدونم چقدر این کلیپ به دردت بخوره و تسلای خاطرت باشه یا نباشه، ولی فدات شم. تویی که تو بندرعباس زندگیت با خاک یکسان شد، تویی که تو بندرعباس عزیزت، جیگر گوشت، پاره تنت از دست دادی، تویی که حتی نشونی هم از عزیزت بهت نرسید، مو یک نفر ازت معذرت میخوام. مو شرمندتون، مو نوکرتون، خاک پاتون، ما رو ببخش، حلال ما کن. مو یکیره. مو دیروز حرفای رئیس هلال احمر ایران رو شنیدم، به قرآن مو شرمنده شدم. آخه چطور میشه یک مسئولی بیاد بگه که ما اگر یک ماشین آبپاشی داشتیم، اگر نمیدونم رعایت میشد، اگر درست میشه. حاجی جون یارو رفته، یارو پودر شده، تو عمدی میگی اگر فلان، اگر بما. یعنی الان مثلا تسلا داری میدی به خانواده های داغدار؟ این حرف الان یعنی مثلا چی؟ یعنی که ما بیورزگی خودمان رو بیام بگیم اگر ما ارزمه داشتیم شما جبونت از دست نمیدادیم. ما به شما تسلیت میگم، ما از شما معذرت میخوام. فقط همه خواستم بدونین که یک نفرم که اگه شده بشه توی آب و خاک هست که شرمنده شمایه. شرمنده تونه که اینقدر درین ستم میبینین و ما فقط نگاه میکنیم. یا قبلا همین رو تکرار کردیم که همه شهروندان در سراسر دنیا، تمام ایرانیان به فکر فاجعه بندرعباس و جانباختگانش و خانواده‌هایی که عزیزانشون از دست دادن هستن، به غیر از خود جمهوری اسلامی. و آخرین شهروند تحلیلگر امشب ما صحبت از اتحاد میکنه. ایشون معتقده که در واقع شعار نرم دادن چاره‌ای رو درمون نمیکنه. شبکه خوب من و تو، من روی صحبتم با هموطنای عزیزمه. آخه ما چه مردمانی هستیم که نه داخل ایران نه خارج از ایران ما بی اتحاد نداریم. یا آخوند دیگه باید با ما چیکار کنه که نکرده؟ جوونامون یا تو سینه قبرستون خوابیدن، یا تو بند و زندونن، یا تو غربت آواره این کشور اون کشورن. برای یک آخوند ایران و ایرانی مهم نیست. فرقی براش نمیکنه تو فقر و گرسنگی بمیری یا تو درد و رنج زنده بمونی. ما باید با هم اتحاد داشته باشیم. اتحاد تنها رمز پیروزیه. ایران یعنی کرد، لور، بلوچ، بختیاری، مازنی، آذری، ترک، ترکمن، گیلک، تالش، پارس، همه اقوام و اقشار جامعه با هر رنگ و گویشی. این یعنی ایران. تا وقتی که ما اتحاد نداشته باشیم هر روز همین درده، هر روز یه خبر بد. روز چهارشنبه سوری که میشه انواع اقسام ادوات نظامی رو ما میاریم داخل خیابون رو هم امتحان میکنیم، ولی توی اعتراضات یه سنگ پرت نمیکنیم طرف نیرو انتظامی. شعار این که استاندار محترم حمایت دیگه جواب نمیده. تنها شعار باید شعار سرنگونی باشه. بازنشسته، کارمند، بازاری، معلم همه یه جا باید پاشن، پشت هم باشیم. تنها راه اتحاد و حمایت از شاهزاده است. به امید آزادی. ممنونم از شبکه خوب من و تو. بله، قبل از اینکه با شما خداحافظی کنیم باید تشکر کنیم از تمامی گزارشگرانی که در تهیه این بخش همکار و همراه ما هستن. اگه شما هم تمایل دارید ویدیوتون رو به بخش گزارشگر بفرستید، میتونید از طریق تلگرام و واتساپ به شماره که زیر صفحه میبینید 2044 75 90 899 999 برامون ارسال کنید. ما منتظر دریافت گزارش‌های شما هستیم. سپاسگزاریم از اینکه تا این لحظه همراه ما بودین. اینجا ما از گزارش‌ها مرخص میشیم، اما من و تو هاب ادامه داره و دوستان پس از یک درنگ کوتاه در انتظار شما هستن تا شنبه. Can you tell me what's happening on the ground in Belarus? Some call it women's revolution. Police met these protests with unprecedented brutality. You can sense it, that horrible things have happened here. Que la única lucha que se pierde es la que se abandona. سربستان، مشت‌های گره کرده جوانان به سرنگونی دیکتاتور آن منجر شد. More than 60 Africans, including women and children, were killed in South Africa. Oh my God. Kids started being imprisoned for peaceful protests. They used to do all these things and the world didn't know about it.
پرداخت آبونمان یا حق اشتراک در همه جای دنیا، حتی در ایران، یک امر عادیه. اما به خاطر شرایط امروز ایران میدونیم که برای شما امکان پرداخت اشتراک ماهیانه وجود نداره. ایرانیای خارج از کشور هم به دلیل شرایط زندگی و ساعت کاریشون شاید به اندازه شما هموطنان داخل کشور به اهمیت وجود شبکه من و تو واقف نباشند. توی چند ماه گذشته بارها از ما شنیدین که به حمایت ایرانیان خارج از کشور احتیاج داریم. و حالا از شما بینندگان عزیز داخل کشور یک درخواست. برای اینکه شبکه من و تو رو به خاطر خودتون زنده نگه دارین، دفعه دیگه که با خانواده و اقوامتون خارج از ایران صحبت میکنین یادتون نره بهشون بگید که حتما به کانال یوتیوب من و تو جوین بشن. نیکسون و کیسینجر وقتی که به خلیج فارس و به خاورمیانه نگاه می‌کردن، از چشم شاه نگاه می‌کردن. شاه به صراحت میگه خلیج فارسه و ما میتونیم کنترلش بکنیم و خب هیچ کشور دیگری نیست که در اونجا بتونه با ما رقابت بکنه. صدام حسین در صدد این هست که خود رو مهیا بکنه برای برخورد با ایران. یه کارزار عظیم تبلیغاتی رو به راه انداخت. محمد رضا شاه در شرایطی بوده که میتونسته دیکته بکنه به نوعی خواسته های خود رو به کشورهای دیگر. این موضوع نتیجه واقعیت‌های سیاسی و نظامی بود. صدام مرعوب حکومت پهلوی اون زمان. پنجشنبه شما بخیر. حال شما خوبه که؟ بله امروز هم ما با هم ست پوشیدیم و یه طیفی از صورتی پوشیدیم و خیلی چی میگن برنامه ریزی نشده. تصادفی بود. آره صبح اومدم علی هم صورتی پوشیده، منم صورتی پوشیدم. ولی سرده هوا هنوز اینجا، ولی از فردا قراره گرم بشه و خلاصه قور هوا اینجا همیشه ادامه داره دیگه، تابستون زمستون هم نداره واقعا. عرض کنم که خدمت شما خانم شیدا خانم، این که حتما در خبرها دیدی که این عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی رفته پاکستان، رفته هند. ظاهرا این سفرها البته از قبل برنامه‌ریزی شده بوده و ولی چون در میانه یک تنش بسیار جدی، یک نیمچه جنگ یا آغاز جنگی بین دو کشوری هستش که به هر حال با هم همیشه رابطه عالی نداشتن، ولی حالا در عمل هند به کشمیر به پاکستان حمله کرده. آقای عراقچی در نقش منجی، در نقش میانجی، در نقش اینکه بیاین حالا آشتیتون بدن وارد شده. یه نکته بسیار جالبی که اینجا وجود داره اینه که جمهوری اسلامی جوری که اصولا رابطه هاش رو به ویژه با کشورهای همسایه تنظیم میکنه، در طول 46-7 سال گذشته به میزان مسلمان بودن اون کشور، مسلمان نه، شیعه بودن. دقیقاً. مثلا در پاکستان علاقه جمهوری اسلامی تمرکزش روی شیعیان هست. همه جا اکثرا هم. دقیقاً. در پاکستان مثلا کاری که میکنه جامعه المصطفی رو داره، یه نسخه از حوزه علمی قم در نقاط مختلف پاکستان، برنامه‌های ویژه پخش میکنه به زبان‌های پشتو و اردو برای شیعیان، فیلم سینمایی براشون، تلویزیون داره براشون از این حرف. خب در هندوستان هم باز دوباره جامعه مسلمانان هندوستان و شیعیان کمترن هستش که مورد توجه جمهوری اسلامی هست. به هر حال آقای عراقچی از این ور رفته اون ور، از اون ور رفته این ور، کسی هم جدیش نمیگیره. آخه جمهوری اسلامی الان خودش آبرو داره، اصلا خودش دنبال 1000 تا منجی و میانجی گشته تا بره با آقای ترامپ بشینه حرف بزنه، به قول خودشون قاتل سلیمانی. حالا الان خودش رفته میانجی شده. اینا که من داشتم نگاه می‌کردم یاد نکته افتادم، اونم این که پیش از انقلاب 57 که ایران یه هویتی یعنی هویتی پیدا کرده بود از این نظر که ایران کشوری است با تمدنی کهن، با فرهنگ ریشه‌دار در منطقه که این فرهنگش به مرزهای ایران هم ختم نمیشه و در اون امپراتوری تاریخی ایران که یک پهنه گسترده‌ای از آسیا رو در واقع پوشش میداده پخش شده این فرهنگ. این ایرانی بودن و کشف هویت ایرانی
در کشورهای همسایه مثل یک حلقه های زنجیری بود که این کشورها رو به هم بست میکرد و ایران وسطش بود. یادمون باشه الان ما ایران رو یک جور دیگه ای میشناسن در کشورهای مثل پاکستان، افغانستان، تاجیکستان. قبلا کشور مسلمان میشناسن. الان آره مسلمان. قبلا فرهنگ ایران از فرهنگ پاپش ایران. بگیر سلطان قلب‌ها فیلم سینماییش در کابل نمایش داده میشد، در تاجیکستان. ببین فیلم در امتداد شب اینقدر که در جمهوری‌های کمونیستی شوروی مشهور بود، شاید در ایران چون به انقلاب خوردیم، برین تا سالها بعد از انقلاب در سینماهای مختلف حتی در مسکو نشون داده میشد، در افغانستان، در تاجیکستان، در همین کشورها با زیرنویس سیریلیک و روسی. خب دلیل دارم اینا رو میگم. وقتی این کارهای آقای عراقچی رو داشتم نگاه میکردم و این ژست این که من میخوام میانجی باشم بین شما، یه حکومتی که ضعیفه ماشاءالله، کمم بهش چیز میز آویزون نیستش، از این ور با اون ور در لندن 7 نفر رو رفتن گرفتن سفارت اسرائیل میخوام منفجر کنن. همین الان در خبر داشتیم یه سایت تازه کشف شده که جمهوری اسلامی نگفته بود سایت هسته‌ای. ولی وقتی به گذشته نگاه میکنیم میبینیم این هویت چقدر فرق میکرده و این هویت ایران بوده که اتفاقا سر بوده، بالا بوده و رهبری میکرده حضور ایران رو در منطقه. من دلم میخواد یه ویدیویی نگاه بکنیم با هم. یک گلچینی هست از سفرهای مقامات پاکستانی و هندی به ایران و برعکس، سفر پادشاه فقید، سفر شهبانوی ایران به پاکستان و هندوستان. ببینید چقدر فرق می‌کرد. این رو هم من به بیننده هامون بگم. در سال 1967 پادشاه فقید ایران به درخواست چند نماینده پارلمان بریتانیا نامزد دریافت جایزه صلح نوبل میشه. اولین ایرانی بودن که نامزد میشن. چراش هم جالبه. چراش 1967 این بوده که پادشاه فقید ایران میان پاکستان و افغانستان که رابطه خوبی نداشتن میانجیگری میکنه و باعث صلح و آشتی بین این دو تا کشور میشه. خب بریم این ویدیوها رو نگاه بکنیم، اصلا حالش رو ببینیم که چه جور با ما برخورد میکردن به عنوان ایران و ایرانی. برمیگردیم صحبت میکنیم. شنوندگان و بینندگان عزیز رادیو تلویزیون ملی ایران، من از کوشک سلطنتی فرودگاه مهرآباد با شما صحبت میکنم. همانطور که آگاهی دارید به دعوت رسمی شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت شهبانو دقایقی دیگر حضرت فخرالدین علی احمد رئیس جمهوری کشور پهناور هند برای یک بازدید رسمی وارد کشور ما خواهند شد و مورد استقبال اعلیحضرتین قرار خواهند گرفت. شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت شهبانو امروز در 4مین روز سفر میهمان لاهور قشنگ و جادویی بودند. شاهنشاه آریامهر و ذوالفقار علی بوتو نخست وزیر پاکستان پیش از ظهر امروز دومین دور گفتگوی رسمی را انجام دادند و به این ترتیب گفتگوهای سران رسما پایان یافت. در سومین روز سفر اعلیحضرتین و همزمان با برگزاری گفتگوی سران در کاخ نخست وزیری، اعلیحضرت شهبانو از 2 کانون فرهنگی در اسلام آباد و راولپندی دیدار فرمودند. پیش از ظهر امروز شهبانوی ایران نخست از مؤسسه میراث‌های مردمی و سنتی پاکستان دیدار کردند. در این مؤسسه چهره مردمان اقلیم‌های گوناگون پاکستان با همه دلبستگی‌ها و باورهاشان نشان زده می‌شود. سیمای مردان و زنان بلوچ با صورت‌های افروخته از آفتاب گرم و چهره روشن مردمان کوهنشین و روستانشین سیر سرحد و با تنپوش‌های رنگارنگ با رقص‌ها و آوازهایشان در این مؤسسه پیش رو قرار داشت. با نگاهی به در و دیوار این مؤسسه نشانه‌هایی روشن از نزدیکی و همسانی دلبستگی‌ها و باورهای دو ملت ایران و پاکستان به چشم می‌آید. 2 ملتی که هزاران سال پیش از پدران هند و اروپایی پدید آمدند و در گذر از قرنها و با وجود یورش‌های گاه به گاه مهاجمان رنگارنگ این بستگی را پاسداری کردند. شهبانوی ایران در ساعت 10:50 برای دیدار از مؤسسه پژوهش‌های ایران شناسی به راولپندی تشریف فرما شدند. در اینجا 2 ایرانی به یاری 15 پاکستانی می‌کوشند گمگشته‌های زبان فارسی را از گوش و کنار پاکستان بیابند و زبان ایران زمین را به باربری برسانند. مؤسسه پژوهش‌های ایران شناسی یکی از پیامدهای کارساز دیدارهای گذشته رهبران دو کشور است و به خوبی معنای همکاری و همگامی 2 ملت را نشان می‌دهد. اندیشه برپایی این مؤسسه 6 سال پیش و در دیدار شاهنشاه آریامهر و رئیس جمهوری وقت پاکستان پیش آمد
و از آن پس پژوهندگان دو کشور کمر همت بستند تا پاره‌های گم شده زبان فارسی را پیدا کنند و امروز هنگام دیدار شهبانوی ایران از این مؤسسه، کارنامه‌ای که مدیر مؤسسه به دست داد خبر از کوشش پیگیر پژوهندگان ایرانی و پاکستانی می‌داد و گویای آن بود که دانش‌پژوهان پاکستانی زبان فارسی را همچون زبان مادر دوست می‌دارند. I bring a message of goodwill and friendship from a country which has had 3,000 years of historical relations with yours. Many of our countrymen have died in your country, residing here and finding it inspiring. We can remember Rabindranath Tagore, who has influenced our people to that extent in their soul, in their mind, and also your great leader Gandhi, who has given all of us great inspiration for ideals, human ideals, and peace. Once again, I can only reiterate that if in the past we have had such close relations, certainly in the present and in the future, we cannot have less, but more and more. چقدر جالب. نه داشتم فکر می‌کردم که شهبانو لباس بلوچی فکر می‌کنم پوشیده بودم، اگه خیلی نزدیک باشه به فرهنگ. بله بله، بلوچستان وجود داره. ببین من داشتم به این فکر می‌کردم که اگه یاد باشه چند سال پیش زن رئیسی یه مجمع زنان آلمان رفته بود؟ نه توی تهران یه مجمع زنان نمیدونم کجا گرفته بود که یه سری کشورایی اومده بودن که ما اصلا اسمشون رو هم نمیشنیدیم و فرهنگ همونجوری که گفتی فرهنگ مسلمان را داشت نشون میداد. ولی شما وقتی شهبانو رو نگاه میکنی با چه عزت و احترامی میرفتن اونجا، ازشون پذیرایی میشده، پیشوازشون میرفتن، سعی میکردن احترام به فرهنگ اون منطقه. آره اصلا بیا ببین جاهای ایرانی ما رو بیا ببین. آره دقیقاً. و به قول تو هویت ایرانی ما رو نشون بدن. الان که داشتیم ویدیو رو میدیدیم توی داشتیم میگفتی لاهور خیلی قشنگه، نمیدونم فلان اینا. ببین لاهور من علاقه بسیار دارم به اون منطقه آسیا میان آسیای جنوبی و خب من پاکستان رفتم، لاهور رفتم. لاهور مهد ادب اون منطقه است. ما اقبال لاهوری رو داریم، درسته؟ بله. و شهر بسیار زیبایی. یه چیزی که من هیچ وقت از خاطرم نمیره، باعث بسیار تأسفم. ببین اینجا تو سوار تاکسی میشی، ممکن ازت بپرسه مثلا من اگر فرانسوی باشم در آمریکا سوار تاکسی باشم، کسی آمریکایی برنمیگرده بگه تو مسیحی هستی؟ میگه فرانسوی هستی، یعنی هویت ملی تو سوال میکنه، درسته؟ ولی الان ایرانی اگه باشی و به یک کشور مثلا مسلمان مثل پاکستان سفر بکنی بعد از انقلاب 57 توی همین لاهور، من خاطرم از راننده تاکسی از من پرسید ایرانی پس مسلمانی پس شیعه مشهد رفتی؟ و اینجوری بودم من مشکلی با دین اسلام که ندارم، هر کس میتونه دین و مذهب خودش رو داشته باشه، ولی ترجیح میدم من با ملیتم شناخته بشم. خب الان اینجا تو اروپا هم همینطوره. من توی مارمزون اینجا رفته بودم، تا گفت کجایی، گفتم ایرانی هستم، گفت روزه‌ای. بعد من نگاه کردم واسه چی باید روزه باشم، گفت خب مارمزونه. و من اینجاها منم عصبانی میشم. این به این معنی نیست که به قول شما دین و این هویتم من ایرانیم. من قبل از اینکه حالا دینم هر چیزی که میخواد باشه در درجه اول ایرانی هستم. حالا اینا رو گفتیم که بگیم ایران حلقه تماس ایران بود با کشورهای همسایش. میرفتی تو پاکستان دنبال ایران میگشتی، برعکس الان. حالا شنیدم خانم شما قراره ساعت 4:30 صبح از این بعد از خواب بیدار شین 6 صبح برین سر کار. نه اصلا رو من حساب نکن. ساعت کار رو عوض کردن در ایران، درسته؟ ببین من هم یه روز پیش که این خبر رو خوندم اینجوری بودم که اینا اصلا فکر میکنن دارن چی کار میکنن. من مطمئنم هموطنان این ور اونور دنیا و در داخل ایران که 100 البته شنیدن. یه بار خبر رو بهشون بگیم. قرار از شنبه 20 اردیبهشت دفعتاً ساعت کار تمام ادارات و سازمان‌های دولتی از ساعت 6 صبح الی که بعد از ظهر باشه به دلیل کمبود برق و امثال هم. خب یعنی شما اگه می‌خواید برین بانک 6 صبح بعد برین. البته اینم بگم من یه خبر دیگه هم خوندم که نوشته از 6 صبح کارمندانی که امکان کار از خونه یعنی دورکاری رو دارن هم ترجیحشون اینه که یعنی ترجیح دولت اینه که از خونه کار کنن، به خاطر اینکه همین الان نمیدونم تو خونه اینترنت پرسرعت هست یا برق هست یا برق میره اینا. ولی اینا رو هم گفتم. ولی علی ببین
این که میخوان در مصرف انرژی صرفه جویی کنن، حالا این به کنار، ولی این که عملاً این مملکت ورشکسته است. اینا فقط هنوز اعلام نکردن این ورشکستگی کلی رو. ما نه برق داریم، نه انرژی رو میتونیم تامین کنیم، اصلا نمیتونن ساعت اداری رو اداره رو باز نگه دارن. خب شکست و ورشکستگی چه شکلیه؟ همین شکلیه. ولی خب سوالی که برای من پیش میاد، چی جوری پس میره جلو همه چیز؟ چون نمیتونن درست کار کنن مردم، نه درست میتونن، همیشه مدارس تعطیله، ادارات تعطیله، ساعت کاری ها عجیبه، همه چیز قمر در عقرب در. فقط ببین من متاسفانه هرگز در ایران در هیچ اداره کار نکردم در ایران. سنم کم بود وقتی اومدم اینجا. ولی سوالی که ازت دارم اینه که تو فرض بکن 6 صبح بری سر کار تا یکی بعد. اولا ساعت کاری خیلی کوتاهه، چون معمولا ساعت کاری 8 ساعت باشه، بعد باشه 7 ساعته. دوم که من نمیدونم این راندمان بازدهی چقدره حالا. 6 ماه از سال تو ساعت کاری ها رو اینجوری می‌کنی. من اینا رفتم شما در آورد. بفرمایید خانم. و بعد چه تأثیری میذاره رو مردم، رو انسان‌ها، رو جامعه؟ بهترین ساعت بازدهی کارمندان بین ساعت 10 صبح تا 12 ظهره. یعنی اینجا خب ادارات معمولا از 9 صبح شروع میشه. اون ساعت اولیه که خب آدمو دیدی میای سر کار، میخوای ببینید چه جلسه‌ای دارید، کجا چه خبره، از کجا باید شروع کنی اینا. بهترین راندمان کاری برای یک کارمند بین ساعت 10 صبح تا 12. این تحقیق شده؟ بله. چقدر اصلا نمیدونستم. بله، و به خاطر اینکه دقیقاً همون ساعت بیولوژیک آدم‌ها که اکثراً اینه که در صبح در صبح که نه حالا خیلی زود، ولی در نیمه اول روز بازدهی بهتری دارن. چقدر جالب. من خودم اینجا وقتی که مهاجرت کرده بودم، تازه اولین شوک فرهنگی که داشتم این بود که مدارس از ساعت 9 صبح شروع میشد، نه 7 صبح. ببین اصلا اینجوری بودم که چرا ما باید 7 صبح. و ببینید این آرامشی که در خانه بود در واقع. من به عنوان یه مادر، من خودم 7 صبح بیدار میشدم، حالا صبحانه رو آماده کنم، بچه رو بیدار کنم، بهش صبحونه بدم، آمادهش کنم، تایم داشته باشم، بچه رو ببرم مدرسه. و توی همه این موقع ها به این فکر میکردم که ما چقدر چی میگم زیر فشار بودیم. مادر من باید صبح زود بیدار میشد، خودم باید صبح زود آماده میشدم، میرفتیم مدرسه، خواب بود. من نصف کلاسای اول صبح خواب بودم همیشه سر کلاس، با اینکه شبش هم زود میخوابیدیم. یک من بیدار کنه. ببین من بریم با یه متخصص صحبت بکنیم. بسیار صبح که صحبت میکردیم جالب بود برامون که ببینیم تأثیری که این روی روان مردم و جامعه میذاره چیه. اجازه بدید با آقای دکتر پیمان رؤوفی صحبت بکنیم، روانشناس بالینی. و سوال اولی که من از آقای دکتر رؤوفی دارم اینه که آقای دکتر بدون چون این تصمیم کاملا تصادفی یک شبه ظاهرا گرفته شده، 5 شنبه گفتن شنبه از این خبرها خواهد بود، بدون در نظر گرفتن روان جامعه، تأثیری که این در روابط آدم‌ها، چه در خانواده چه در اجتماع میذاره، چه اتفاقی میفته، چه بلایی سر جامعه میاره؟ علی جان، در یک نظام اداری سالم تصمیمات بزرگ و کلانی از این دست، به خصوص اونایی که با زندگی میلیون‌ها انسان گره خورده، احتیاج به مشارکت کارشناسانی داره از علم‌های روانشناسی، جامعه شناسی، اقتصادی که بتونه بررسی بشه. اما متاسفانه ما در بسیاری از ساختارهای بوروکراتیک میبینیم که این گونه تصمیمات دستوری انجام میشه و دستورالعمل اداری خشک شتاب زده بی پشتوانه اعمال میشه و این کاملا در تضادی خواهد بود با واقعیت‌ها و نیازهای اجتماعی و انسانی. در روزگاری که فشارهای اقتصادی اینقدر زیاد هست، تورم وجود داره، ناپایداری‌های اجتماعی وجود داره و زندگی بسیاری از شهروندان رو تنش گرفته، ما یه تصمیمات این گونه که میبینیم این حقیقتاً یک دخالت مستقیم در ساختار زندگی و روان اجتماعی و جامعه. این چون بدون اطلاع قبلی هم بوده، نه تنها تحقیق نشده بلکه اطلاع قبلی هم داده نشده، کارمندان بهشون یک شوکی وارد میشه، بنیان خانواده هدف قرار میگیره. شما همین والدینی رو در نظر بگیرید که فرزندشون قراره به مدرسه بره و حالا همزمان با اونها باید خارج بشه،
همسری که از ساعتهای نابرابر خانه‌داری و تربیت فرزند رنج میبره و حتی کودکانی که نظم خوابشون به هم میریزه و ما میدونیم الان که چقدر نوجوان احتیاج به خواب منظم داره و خواب طولانی مدت داره. اینها همه قربانیان خاموشی هستند که یک همچین تصمیم گیری های غلط و یهویی و اون گونه که شما به قشنگی فرمودید دفعتاً باعث میشه که اینها قربانیان خاموش باشن و این حقیقتاً یک آینه است از نوع نگاه غلط مدیریت به انسان. انسان در این نگاه صرفاً یک ابزار کاری است به جای اینکه یک موجود اجتماعی باشه که احتیاج به نظم داره و احتیاج به احترام داره. بله آقای دکتر خودتونم اشاره کردین سبک زندگی جامعه ایران در داخل ایران به این شکله که شب نشینیه، خونه همدیگه میرن، بیرون میرن، تازه 10 شب سر شبشونه اونجا و مسلما کسی من فکر نمی کنم ساعت 10 شب توی ایران مثلا اونم توی تابستون که روزا بلندش و حالا هوا بهتره بخواد بخوابه. من میخوام از این در همین رابطه ازتون صحبت کنم که وقتی که دولت مردان توجهی به سبک زندگی مردم جامعهشون ندارن و این تصمیمات دستوری رو در واقع میگیرن، پیامدهای طولانی مدتش در دراز مدت این چه پیامدهایی داره؟ بله خب مسلما استرس و اضطراب بلافاصله اتفاق میفته چون برنامه روزانه و روتین ها یک دفعه باید تغییر بکنه و تغییر ناگهانی اونها یک اختلال ذهنی به وجود میاره. چون همیشه ما میگیم پایداری و ثبات در روان و سلامت روان انسان بسیار اهمیت داره. این حالت یک اضطرابی رو به وجود میاره، یک دلهره فردی و اجتماعی و خانوادگی رو به وجود میاره. هماهنگی ها به هم میریزه، هماهنگی هایی که وجود داشتن افراد خانواده، پدر این ساعت بچه رو ببره مدرسه، مثلا مادر این ساعت بچه رو برداره، این ساعت ما با هم از خونه میریم بیرون، اتوبوس ساعت فلان رو توی ایستگاه میگیریم، همه اینها یه دفعه به هم میریزه و قشرهای بسیار صدمه میبینن که افراد سالخورده هستن، افرادی که فرزند دارن، همون فرزندان جوان، اینها شدیداً دچار اضطراب میشن. خب طبیعتاً اختلال در اون ریتم و سلامت خواب به وجود میاد و تغییر ساعت کاری، تغییر ساعت خواب رو در پی داره که این چرخه خواب و بیداری است که متزلزل میشه و میتونه فشار انبوهی رو بر مغز انسان وارد بکنه. ما تحلیل حافظه رو داریم که متاسفانه حافظه انسان میبینیم نه تنها به خاطر اون استرس و تنش بلکه به خاطر این کمخوابیه و تغییر در خواب به وجود میاد. یکی دیگه از مسائل کاهش رضایت‌های شغلی و بهره‌وری است. بهره‌وری پایین میاد، رضایت شغلی پایین میاد. من که حالا باید زودتر از خواب بیدار شم، هنوز هوا روشن نشده، بزنم تو خیابون با سختی خودم رو برسونم، اون رضایت‌های شغلی و بهره‌وری‌ها حتما پایین میاد. روابط خانوادگی میتونه دچار اختلال بشه. دعواهای خانوادگی، مشکلاتی که سر صبح از خواب بیدار شدن، شب به خواب رفتن، آماده شدن، همه اینها میتونه این تعادلاتی رو که بر اساس تعاملات روتینوار به وجود آمده بود رو به هم بزنه. ما مسائل اجتماعی رو می‌بینیم، مشکلات حمل و نقل‌های عمومی، ترافیک، اینها هم همه تغییر میکنه و به هم میریزه. احساس بی‌قدرتی، این هم خیلی مهمه. وقتی انسان احساس میکنه کنترلی در مورد زندگیش نداره، تصمیماتی که گرفته بود یه دفعه دود شد رفت هوا، برنامه‌ریزی‌هایی که کرده بود و این احساس بی‌قدرتی و ناتوانی میتونه افسردگی رو ایجاد بکنه. انسان احساس میکنه ارزش انسانی خودش رو از دست داده. حالا در یک کشوری که ما فرسودگی شغلی، افسردگی پیشرونده و روز به روز بالا رونده رو داریم، نادیده گرفتن یک فاکتورهایی از این دست میتونه اوضاع رو بدتر بکنه. آقای دکتر میخواستم ازتون بپرسم آیا این خشونت ساختاری یا نه، که خب هستی که سوال خیلی معلوم، ولی حالا که شما رو داریم من میخواستم ازتون بپرسم 100% هست آقای دکتر، ولی میخواستم از حضور شما استفاده بکنم و این سوال بکنم که هموطنانی که دارن این برنامه رو میبینن، میلیون نفر، چه بکنن؟ به خاطر اینکه به هر حال باید 6 صبح پاشن برن کاراشونو بکنن، بچه‌ها رو بفرستن مدرسه. چه جوری میشه کمک کرد به هم، یعنی خودش و جامعه کمک کنه در چنین شرایطی که به قول خودم و با تکرار شما دفعتاً همه چی عوض شد یه شبه؟
بله علی جان، اینم بگم واژه خشونت فقط به مسائل تنش‌های فیزیکی مربوط بشه نیست، بلکه خشونت ساختاری که اولین بار توسط یوهان کالتونگ نروژی مطرح شد تصمیمات سیستماتیکیه که میتونه بی صدا ویرانگر به جامعه و اجتماع صدمه بزنه و این موقعیت هایی که ما درش قرار میگیریم که آرامش روانی به هم میریزه، ثبات در زندگی به هم میریزه، این عین تعریف خشونت ساختاری است. اما اینی که ما با هم باشیم، کنار هم باشیم، با این مسائل به صورت یک تصمیم جمعی برخورد بکنیم، اینی که چگونه میتونیم یک جلسه خانوادگی بذاریم در مورد اینکه چگونه خودمون رو هماهنگ بکنیم. این اتفاق به قول تو افتاده، حالا باید خانواده خودش رو هماهنگ بکنه. چگونه ما میتونیم به همدیگه کمک بکنیم؟ اگر از افرادی هستن که وقت بیشتری دارن، یا کسانی هستن که ممکنه کار ندارن یا کارشون ممکنه به دلیل اینکه حالا در یه شغل خصوصی هستن دیرتر شروع میشه، هماهنگی اعضای خانواده، حتی همسایه‌ها خیلی کمک میتونه بکنه. روتین خوابمون رو درست بکنیم، اگرچه که اولش ممکنه تغییر باید به وجود بیاد، ولی اینی که ما بتونیم عادت بکنیم حالا از این به بعد هر شب سر یه ساعت مشخصی بخوابیم و بدنمون رو عادت بدیم به اینکه این ساعت تغییر بکنه، که ما مراقبت از مسئله خواب، تغذیه، ورزش و حتی تفریحاتی که البته میدونم در وضعیت اقتصادی ایران بسیار سخته، اینها میتونه کمک بکنه. سپاسگزارم آقای دکتر پیمان رئوفی که کمک کردید به ما و هم میهنان ببینیم که چه بکنیم واقعا با این تصمیم یک شبه. عرض کنم بریم سراغ بندبازیه، همه بدبختی و بیچارگی متاسفانه. اما دلم میخواد که ما گفتیم 6 صبح از خواب بیدار نشین، ولی یه سری هموطن رو یک جای دیگه دنیا صبح زود در لس آنجلس از خواب بیدار کردیم که با ما صحبت بکنن. من دلم میخواد که بریم با ناکتا صحبت بکنیم، با دیون و حامد، موزیسین، کارگردان، خواننده. بچه‌ها یک موزیک ویدیوی تازه‌ای رو قرار هست هفته آینده به نام سرگشته منتشر بکنن. موزیک ویدیویی که شبیه یک فیلم کوتاهه. میخوایم بریم نگاه بکنیم اول، بعد برگردیم با بچه‌ها صحبت بکنیم. یه بخش کوتاهیش رو نگاه میکنیم. مرسی. به صورت اختصاصی. تو همسایه و دیوار به دیوار، صورت بی صورت معشوق ببینی، هم خواجه و هم خانه و هم کعبه شمایی. بله، صبح شما در لس آنجلس به خیر. 3 نفری هم در یک قاب نشستید. بسیار ممنونیم که داشتیم صحبت می‌کردیم از صبحای زود و کار و اینا. به هر حال در لس آنجلس هم همچین، البته الان دیگه میانه اول صبح. خوش اومدید. می‌خواستم از شما شروع کنم نکتا جان. میشه به من بگی ایده این موزیک ویدیو اصلا از کجا، ماجرا چیه؟ درود به شما و بینندگان خوب تلویزیون من و تو. والا ایده این ماجرا از اونجایی شروع شد که به هر حال آهنگساز و ایده اصلی این موسیقیایی این اثری که امروز میبینین و استاد حامد پورسایی اینیشیتش کردن و تصمیمش رو گرفتم. و خب من چون اصولاً علاقه دارم به کاری که مربوط به ایرانه رو انجام بدم بیشتر و کارهای اجتماعی و سیاسی، و خب حامد جان بودن که اومدن گفتن که من با اینکه این همه عادت دارن شعر مولانا رو به یک فرمی ببینم، به یک فرمی بشنوم، ما می‌خوایم این پترن رو بشکنیم و اون پیام واقعی که به نظر ما، یعنی من، حامد و دیون، در دل این شعر مولانا بود، اون رو منتقل کنیم به بیننده. و اولین چیزی که گفتم میدونی که اگه این کارو بکنیم خیلی از جاها پخش نخواهند کرد، به خاطر اینکه حالا به نظر من اجتماعی کار، ولی به خاطر اینکه حالا به نظر من سیاسیه پخش نخواهد شد و این اوکی بودن. هر جفت این عزیزان با این موضوع اوکی بودن و این به هر حال قسمتی از وظیفه‌ای بود که ما به عنوان هنرمند روی دوش خودمون احساس می‌کردیم که باید برای مردم ایران، برای کسایی که تو راه آزادی و به خصوص بعد از جنبش زن زندگی آزادی جون خودشون رو از دست دادن،
باید این حرکت رو انجام بدیم و خب نتیجهش شد این اثری که امروز می‌بینیم. خیلی هم زیبا. ناکیا جان، الان ما یه تیکه از این موزیک ویدیو رو دیدیم و فضای متفاوتش کاملا مشهود بود. من می‌خوام ازت بپرسم که تو که خودت حالا این موزیک ویدیو رو تهیه کردی، آماده کردی و هفته دیگه قراره پخش بشه، چه حسی برای خودت داره و فکر می‌کنی موزیک ویدیو چه پیامی میتونه برای مخاطب داشته باشه؟ برای خود من چیزی که داشت، میگم باز چون این اثری که امروز میبینین حاصل یک کار گروهیه، یعنی از پروداکشن دیزاینر که نازنین بختیاری بود تا سینماتوگرافر علی عزیزیان، مریم راسخ که بازیگر اصلی بود، دوین حامد و بقیه گروه، این چیزی که ما دنبالش بودیم این بودش که همیشه ما مولانا رو هر کی میخونه فکر میکنه که باید خودش رو دیسکانکت کنه با هر موضوع اجتماعی یا سیاسی که هست و به اون روحانیت رسیدن یعنی اینکه این فاصله باید ایجاد بشه و بقیه رو کنسل کنیم. هدفی که ما داشتیم این بودش که این هدفی که حداقل من به عنوان نویسنده داشتم که بعد با حمایت دوستان مواجه شد اینه که بگیم اون روحانیت از دل مواجه شدن با اتفاقا و رویدادهایی که اطرافمون اتفاق میفته ایجاد میشه. بسیار جالب. اجازه بدید همین رو میخواستم از بچه‌ها بپرسم که به هر حال کار موسیقی رو انجام دادن، خواندن، ساختن. نمیدونم با کی شروع بکنم، با دوین جان شروع کنم یا حامد جان؟ حامد جان از تو میپرسم اول. با خوندن این اثر، با ساختن و خوندن این اثر، چه پیامی رو تو چی برداشت کردی از مولانا که اون آهنگ رو در واقع ساختی؟ بله، سلام عرض میکنم به شما. خیلی ممنونم که اینجا هستم. خیلی خوشحالم که در خدمتتونم. عرض میکنم که این کار مولانا، شعرش ای قوم به حج رفته کجایید کجایید، فکر میکنم که من بیشتر راستش این برام اومد که اولا اینکه بی تفاوت نباشیم نسبت به دور و برمون، یعنی به قول معروف یه خود حواسمون باشه به اتفاقایی که داره میفته و این حرفو با نکته عزیزم که میزدیم، این قشری که همیشه نظاره‌گرن توی میوزیک ویدیو هم حالا انشالله حتما خواهید دید، اینکه بی تفاوت نبودن، یعنی اتفاقایی دور و برمون میفته همه بتونیم در جهت اینکه بهترش بکنیم، در جهت اینکه حالا مثلا ما میگیم آزادی خیلی مهمه، از این حکومت جمهوری اسلامی ما بدمون میاد، ولی چی کار میتونیم براش بکنیم؟ فکر میکنم اولین قدمش اینه که بی تفاوت نباشیم نسبت به دور و برمون. در حقیقت من از این برداشت خودم و این پیامی که شاید از این شعر گرفتم بیشتر این بوده که بی تفاوت نباشیم نسبت به همه در حقیقت اتفاقات. خیلی هم عالی. جالب. دوین جان، من میخوام از تو یه سوال بپرسم. تو یه هنرمند نسل دومی هستی در واقع. خب چون من خودم هم یه دختر دارم این سوال برام خیلی جالبه. دوستم بپرسم تو که ایران بزرگ نشدی، اونجا بودی، چطور با این موضوع، با این کانسپت مولانا ارتباط برقرار کردی، کار هنری انجام دادی و چه چالشایی واسط داشت؟ پای مولانا رو در واقع چطوری به لس آنجلس باز کردی؟ من راستش از اول از بچگی من عاشق ایران زبان فارسی، فرهنگ‌های ایرانیمون همیشه عاشقش بودم و همیشه این کوششی میکردم که دور و بر خودم دیگه این حالت ایرانی باشه. من این البته من یه چیزی اضافه بکنم که دوین متولد آمریکاست. همین. و فارسی که حرف میزنه خود سخت. همون برای من خیلی جالبه که خیلی خوب فارسی صحبت میکنی، تقریبا لهجه هم نداری. دوین جان فارسی و انگلیسی رو قاطی کن، ما هم ترجمه میکنیم اگه لازم شد. راحت باش. Of course. خواهش می‌کنم. من در UCLA فارغ التحصیل شدم. من رشته‌های موسیقی ایرانی و ایران شناسی خوندم و لیسانس گرفتم و این راه پیدا شد به خاطر اینکه همیشه از بچگی عاشق ایران و بعد موسیقی شده بودم. واسه همینه من این کار ددیکیت میکنم به تقدیم میکنم به آزادی مردمان ایران و امیدوارم که یه روزی همه بتونیم با صلح و همکاری کنار هم باشیم در زمین
ایران. چقدر جالب. و مولانا برای تو چه معنی داره؟ شاعرای دیگه هم هست؟ خیلی عرفانی مولانا. آره دقیقاً. واسه تو مولانا یعنی چی؟ What does Rumi mean to you? من در دانشگاه UCLA در این پروگرام این ایران شناسی در مورد این همه این شاعرهای معاصر ancient poets همشون رو خوندیم و بگم این باستانی ها the old ones بیشتر به من رزونیت میکردن. جالب. خیلی جالب، بسیار جالب که داری میگی. من میخواستم دوباره برگردم به حامد قبل از اینکه شیدا بیقراره ناکتا جان که از تو سوال بپرسه. دارم میگم اینو. حامد جان، درست کردن یه همچین فضایی با داون جان که متولد آمریکا هست، درس ایران شناسی رو در دانشگاه جنوب کالیفرنیا خونده UCLA، اون فضایی که تجسم کردی وقتی که داشتی این آهنگ رو میساختی چی بود تو ذهنت؟ یعنی من داشتم این آهنگ رو گوش میکردم، خب مدرن چاشنی ایران و ایرانی رو هم داره ولی خیلی فضای کلاسیک غربی رو هم توش میشه احساس کرد. اون تابلویی که میخواستی بکشی چی بود؟ بله، عرض میکنم که من راستش این موسیقی در حقیقت یک موسیقی ارکستراله و در حقیقت سازهای ارکستر کوایر اینا توش هست و بلند شده با یه مقداری در حقیقت سازهای ایرانی و در حقیقت پرکاشن ایرانی که استاد مهرداد عرابی این رو نواختن اینجا. پرکاشن ایرانی یعنی ریتم پرکاشن ایرانیه؟ ریتم پرکاشن ایرانی مثل دف، مثل مثلا سازهای مثلا کوبه‌ای های بیس ایرانی و اینا با هم بلند شدن توی این موسیقی و در حقیقت بیشتر موسیقی از اونجایی که صدای دون جان هم یک صدای تنور دراماتیک هست، این موسیقی هم در حقیقت موسیقیه هم دراماتیکه. یعنی من اولین بار که با ناکتای عزیز حرف می‌زدیم بیشتر اینکه موسیقی نه موسیقی فیلم بیشتر تا اینکه مثلا فرض کنید یک ترانه، یک روایتی تو موسیقی داره، یه قصه رو داره تعریف میکنه و ناکتا جون هم درجه یک واقعا این رو نوشتن و به اجرای ویدئویی و فیلم کوتاه درآوردن. در حقیقت ایده من این بوده که دراماتیک باشه، خودم سینماتیک باشه و استفاده هم بکنیم از در حقیقت مدل موسیقی پرکاسیو ایرانی، سازهای مثلا دف و اینا و کوایر و خورده اون در حقیقت اون پیامی که میخواد بگه که مولوی یه خورده هم با آرامش هم با کوبندگی اون رو بگیم. وقتی میگین یعنی میشه گفت در واقع یک قطعه است، چون ترانه که نیست، تصنیف که نیست، شما در واقع یک قطعه درست کردید که یک بخشی از یک پروژه باشه. بسیار جالب، خیلی عالی. من قبل از که سوال خودمو بپرسم دوست دارم ازتون بپرسم که خب این موزیک ویدیو قراره هفته دیگه پخش بشه، از کجا پخش میشه؟ بیننده‌های ما چجوری میتونن ببیننش و چجوری میتونن از این کار حمایت بکنن؟ من بگم قراره واسه اولین بار و تنها پلتفرم غیر از سوشال میدیا خودمون که کامینگ سونش رو گذاشتیم از تلویزیون منوتو پخش بشه و روی یوتیوب منوتو خواهد بود. برای ما مهم اینه که آدمای بیشتری به خصوص اون قشر خاکستری توی ایران این ویدیو رو ببینن، چون به نظر من، یعنی به نظر ماها همه در فطرتاً آزادی خواهیم، فطرتاً عدالت خواهیم و تمام اون ترس ها و باورهای محدودی که توی روانمون، تو ذهنمون بهش چسبیدیم باعث میشه که اون انتخاب رو، آزادی و عدالت رو انتخاب نکنیم و این ویدیو در نهایت یه تلنگری به روح تک تک ماها، هر کدوممون در هر جایگاهی که هستیم به نظرم هر لحظه انتخاب اینو داریم که میخوایم نور رو انتخاب کنیم یا تاریکی رو. چقدر جالب. من میخواستم برگردم به دون، واقعا شگفت‌آور دیگه، یک متولد آمریکا، عاشق مولانا، با صدای تنور بره ایران شناسی بخونه. یه کمی بیشتر از خودت میگی، بجز این کاری که برای ایران کردی، از مولانا خوندی، چی خوندی، چی کار میکنی برای کسانی که نمیشناسنت به ویژه در داخل ایران؟ یادم نیست که گفتم من از بچگی عاشق ایران و فارسی بودم و آهنگ موسیقی ایرانی مخصوص آهنگ‌های گوش میدادم در بچگی. بعد
دیگه این انگلیسی هم میخونی، میتونی انگلیسی هم جواب بدی دیون جان. This has prompted me to be a voice for the voiceless in Iran. من میخواستم در واقع صدای بیکسان و بی صداها باشم. Suffering under the leadership or lack of leadership of که در واقع با یک Islamic Republic، جمهوری اسلامی، در جمهوری اسلامی رها شدن بدون اینکه در واقع متولی داشته باشن. واقعیتش هم اینه که خب به نظر من ما همه تو این اتفاق نظر داریم که هیچ کدوم از ما اگه کشوری داشتیم که مثل بقیه کشورهای دنیا، مثل هلند، مثل انگلیس، مثل هر کشوری بود، 90% ما این انتخاب نداشتیم که بخوایم خودمون و خانوادهمون رو از ریشامون جدا کنیم بریم یه گوشه دیگه دنیا زندگی کنیم و همه ما هر نسل اولی باشیم نسل دومی باشیم اون yearning و اون التماس برای بازگشت توی وجودمون هست. حالا به خاطر همین دیر یا زود هممون به ریشامون برمیگردیم. بله دقیقاً ما هممون یه درختیم که شاخه هاش باز شده ولی ریشه هاش هنوز سر جاشه. به هر حال من مطمئنم اگر مولانا زنده می بود افتخار میکرد که پیامش از بلخ تا ایران تا قونیه رسیده به دانشگاه UCLA لس آنجلس در کالیفرنیا، جایی که به هر حال مهد به ویژه هنر پاپ هستش. سپاسگزارم از هر سه شما. خیلی خوشحال شدیم و بی‌صبرانه منتظریم که موزیک ویدیوتون رو ببینیم. حتما. بله به به. سپاس. روز بسیار خوبی داشته باشید. خدا نگهدار. مرسی از شما. عرض کنم خدمت شما که واقعا جالبه دیگه، حیرت آوره. این انقلاب 57 هر کاری که کردش هیچ خوبی نداشت. یک خوبی داشت، این بودش که این بذرهای ایران و ایرانیون رو در سراسر جهان پاشید که ریشه بکنن و یک روزی گلهاشون واقعا به ایران گریم میگه یکم دیگه ادامه بدیم معلوم میشم گریه میکنه. یه چیزی میخواستم بگم باعث تأسفه ولی میگم به خاطر اینکه احساس میکنم باید یادشون رو گرامی بداریم. 45 سال پیش در چنین روزی جمهوری اسلامی یکی از بی‌نظیرترین فرزندان ایران رو اول دار زد ولی چون چوبه دار شکست تیربارونش کرد. میخوام از اسفند فرخروی پارسای صحبت بکنم. خانم فرخرو پارسا اونطور که در ایران میشناسنش اسم کاملشون اسفند فرخروی پارسای بود، نخستین وزیر زن در ایران بودن. ایشون وزیر آموزش و پرورش بودن. نکته حیرت آور اینجاست که خانم فرخروی پارسای پزشک بودن و شروع کرده بودن درس هم میدادن در دبیرستان ها، در دبستان ها میرفتن درس میدادن، درس زیست شناسی میدادن، ولی خب تصمیم گرفتن به جای پزشکی آموزگار بمونن و بعد از یه مدتی از آموزگار شدن مدیر دبیرستان، از جمله دبیرستان بسیار مشهور نوربخش در مرکز تهران اون موقع. و زنده یاد هویدا ایشون رو به عنوان وزیر آموزش و پرورش انتخاب کردن در اگر اشتباه نکنم 1346. خانم فرخرو پارسا گفتن بعدها در یک مصاحبه گفته بودن که این که آدم مدیر یک دبیرستان باشه که 1850 تا دختر رو در واقع مدیریت بکنه، آموزششون رو مدیریت بکنه، به مراتب سخت‌تر از مقام وزارت بوده. گفتش که در ذات من آموزگار بودم. به هر حال ایشون نماینده مجلس میشن، جزء نخستین نمایندگان زن مجلس شورای ملی ایران، مجلس شورای ملی بودن. شورای همکاری‌های جمعیت بانوان ایرانی رو تشکیل دادن. بسیار فعال بودن، بسیار کارهای اجتماعی زیادی کردن. یکی از کارهای درخشانی که سرکار خانم پارسا کردن زنده یاد این بودش که وقتی به مقام وزارت رسیدن اولا زبان عربی رو گفتن آخه چه الزامی داره که لزومی داره که اجباراً بچه‌ها برن عربی یاد بگیرن، شاید دلشون می‌خواد یه زبان دیگه یاد بگیرن. کار دیگه ای که کردن چادر رو در مدرسه ممنوع کردن. نه که چادر رو فقط ممنوع کنن، گفتن دختر و پسر یونیفرم دارن با روپوش میان، نه مینی جوب بپوشن نه چادر. کار دیگه ای که کردن طلبه ها طلبه ها میرفتن حوزه، وسطش درس رو ول میکردن، میومدن میخواستن معادل سازی بکنن برگردن به دبیرستان اینا. خانم فرخرو پارسا گفتن آخه معادل سازی اصلا امکان نداره، تو میری درس حوزوی بخونی بعد بری دبیرستان نمی این ممنوعه، میخوای بیا برو دبیرستان بشین از اول دوباره شروع کن بخوندن. این داره دلیل داره دارم بهتون میگم. ایشون به هر حال
پیش از انقلاب 4 سال پیش از انقلاب اصلا مقام وزارتشون تموم شد، 2 دوره وزیر بودن، تشریف بردن، پزشکی انجام، کلینیک پزشکی داشتن، کارهای عامل منفعه انجام میدادن، مریض‌ها رو به رایگان میپذیرفتن. وقتی که انقلاب 57 شد، خانم فرخرو پارسای و زندیات همسرشون اصلا در بیرون از ایران تشریف داشتن. گذشت، گفتم من که کاری نکردم، در همین لندن بودن، برگشتن به ایران، برگشتن همانا و بازداشت همان. و میدونیم اتهاماتشون چی بله، بوده؟ متاسفانه اتهاماتشون فحشا یا گرداندن مراکز فساد، زنای محسنه، اختلاس اموال عمومی و همکاری با ساواک و پلیس سیاسی. و یکی از چیزهای دیگه که بهشون بسته بودن این بودش که ایشون بهایی‌ان و فرقه ضاله ازلی هم هستن. به هر حال گفتم اول به دار میزننشون، چوبه دار میشکنه، وزیر آموزش و پرورش رو تیر بارونشون میکنن تا بمیرن. ها؟ جسدشون رو وقتی میبرن به بهشت زهرا که دفن میکنن، مرد شورهای بهشت زهرا گفتن این جسد نجس، ما نمیشوریمش. وقتی که قبرشون کردن تو گذاشتن، چند وقتی نگذشته بود که اومدن قبر رو کندن بردن، اسمشون رو پاک کردن. بچه‌های خانم پارسا فقط روی سنگ قبر نوشتن مادرم، که اون رو هم شکستن. نام و نشونی از بعد پیکرشون به هر حال نیست و اون چی میگن، نمیخوام استفاده کنم از قبل، ببخشید مغزم از کار رفت، آرامگاه، به هر حال نمیدونیم کجاش چیکار کردن. من فقط یک بخش میخوام یه تیکه از مصاحبهشون رو بذارم، چون خانم پارسای همون وزیر آموزش پرورشی بودن که سیستم آموزش ایران رو تغییر دادن، گفتن دبستان 5 سال، راهنمایی رو اضافه کردن و بعد دبیرستان رو. خب یه مصاحبه است میخوام پخش بکنم، اما قبل از اینکه این کارو بکنم میخواستم یه وصیت‌نامه ایشون هم قبل از اینکه اعدامشون بکنن 3 خطه نوشته: وصیتی ندارم زیرا که اموال زیادی ندارم و آنچه دارم مصادره شده، به کسی بدهی ندارم، اگر از کسی طلب دارم خود داند که آن را به فرزندانم بدهد. میدانم و وجدانم راضی است که گناهانی که در کیفرخواست به من نسبت داده شده و مواردی که ذکر شده مرتکب نشدم. جانماز مرا که تسبیح و حلقه و ساعت من نیز در آن است به همسرم بدهید که به دخترم بدهد. دادگاه بین زنان و مردان تفاوت زیادی می‌گذارد که امیدوارم آتیه برای زنان ایران بهتر از این باشد. پولی را که در زندان دارم بین زندانیان قسمت کنیم. نگاه بکنیم به گفتگوی ایشون با تلویزیون ایران وقتی که وزیر بودن. متشکر هستم. نظام جدید متوسطه دنباله همون نظام جدید آموزش و پرورشه که دوره راهنماییش امسال به پایان میرسه و بچه‌ها راهنمایی میشن برای اینکه به چه رشته‌های تحصیلی در دوره متوسطه اشتغال پیدا کنن. از نظر آگاهی خانواده ها من باید عرض بکنم که در آموزش متوسطه در نظام جدید در 5 رشته دانش آموزان میتوانند ثبت نام بکنن. این 5 رشته عبارت هستند از آموزش صنعت، آموزش حرف روستایی، آموزش نظری، آموزش جامع و آموزش خدمات. بله، ایشون رو دار زدن، جوخه دار شکست، تیر بارونش کردن. کی؟ خلخالی. یاد فرخرو، اسفند فرخروی پارسای، نخستین وزیر آموزش و پرورش زن، نخستین وزیر زن بنیکی. ببخشید روز جهانی هم داریم که ببخشید میدونم ولی ببخشید حالا همون بد شد. بچه‌ها الان دیگه فقط من و توییم. من هنوز عادت ندارم که 2 نفره شدیم، ولی امروز روز آگاهی رسانی در رابطه با سرطان تخمدان، یکی از سرطان‌هایی که خب خیلی توی خانم‌ها شایع و اینجا در بریتانیا هر سال حدود 7000 بیشتر از 7000 مورد از این سرطان تشخیص داده میشه که متاسفانه 4000 تاشون به جونشون از دست میدن. اما مثل تمامی سرطان‌های دیگه تشخیص به موقع و در مراحل اولیه خیلی کارسازه و میتونه در واقع جون اون بیمار رو نجات بده و تشخیصش هم معمولاً سرطانی هست که با افزایش سن درصد اینکه بهش مبتلا بشی بیشتر میشه و اینجا در بریتانیا در بالای 50 سال تقریباً توصیه میشه که تست‌هاشو انجام بدن. آزمایش خون هست. مثلا بپرسم آزمایش‌ها چیه؟ آزمایش خون
در درجه اول و بعدش هم اسکن آلتراساوند که تشخیص بدن که غده ها آیا وجود داره یا نه. ولی من همینجور که داشتم سرچ میکردم یه مقاله‌ای در رکنا دیدم در رابطه با اینکه در داخل ایران اشاره کرده بودن به اینکه تیترش هم این بود که دردهای دخترانتون رو نادیده نگیرید و وقتی که اونو میخونی میبینی که این سرطان در بین دختران 10 تا 14 سال متاسفانه وجود داره. پس یکی از علائمش میتونه دلدرد شدید باشه و خب مسلما دختران در این دوره پریودشون شروع میشه و خب یکم بالا پایین داره، کم و زیاد داره. فکر نکنین این یعنی اگر که دیدین بچه‌تون دخترتون شکایت از درد مزمن میکنه، چون بعضی موقع میگن که خب مثلا اول پریودش شروع شده شاید مربوط به اون باشه، ولی اینا نادیده نگیرین، حتما به پزشک مراجعه بکنین و در واقع بگین که مثلا این دردها مثلا مستمره در کنار چی میگن پیاپی اتفاق میفته. و در کودکان هم خب بخوام بگم که شیوعش به نسبت کمتره، 1% تا 2% که میتونه اتفاق بیفته، ولی تست خون در این موقع خیلی کارساز میتونه باشه. پس آزمایش خون میکنن، اگر که چیزی پیدا کردن یا شک داشتن سونوگرافی انجام میدن یا اولتراساوند انجام میدن و در بیشتر آزمایش‌ها اینجا در بریتانیا، فقط دارم جمع‌بندی میکنم که خودم یادم بمونه و بینندگان، اینجا در بریتانیا بالای 50 سال آزمایش‌ها رو شروع میکنن. در ایران گزارشی منتشر شده و گفته شده که دلدرد دختران نوجوان رو به ویژه جدی بگیرن، چون ممکنه از علائم سرطان تخمدان باشه. هم دلدرد، همین که خب علائمش حالا در بزرگسالی هم یکیش این هست که خب دستشویی بخوام برن پیاپی باشه، یعنی مثلا تعداد دستشویی رفتنتون به ناگهان زیاد بشه، اشتهاتون به شدت کاهش پیدا بکنه و یا مثلا وقتی دارین غذا میخورین یهو احساس سیری بکنین. این یکی از علائم اینه، چون اختلال هورمونی ایجاد میکنه دیگه و این باعث میشه که توی غذا خوردن به خصوص خیلی تاثیر داره. این یکی از علائمشه. البته حالا توی سایت NHS نوشته بود که خب این علائم میتونه علائم خیلی از بیماری دیگه باشه، ولی جدی بگیرین و حالا چی میگن شوکه نشین اگر مثلا همچین چیزایی هست، ولی با پزشکتون مشورت بکنین در این حال. ولی خوبه که حالا چه توی هر سنی که هستیم تست هایی که مربوط به بیماری های شایع، حالا چه تو آقایون هست چه تو خانم ها هست، جدی تر بگیریم و انجامشون بدیم، نترسیم. دونستنش در مراحل اولیه میتونه خیلی کمک درمان رو کمک میکنه، ما موثر میکنه. خانم شیدا خانم دارن دعوامون میکنن، میگن وقتمون به سر رسید. به هر حال تهیه کننده میگه من کجا گفتم، اتفاقا امروز خیلی ملایم بامون برخورد کردن. به هر حال شب پنجشنبه شب میشه، شب جمعه ایران، شب جمعه است و امیدوارم که روز تعطیل بسیار خوبی داشته باشید هر کجایی که هستید. ما فردا تعطیلیم. شما هم روز تعطیل بسیار خوبی داشته باشین و وعده دیدار این مبل و میز و صندلی و تشکیلات همه ما شنبه. حالا نوبتی هم اگر باشه نوبت خود شماست، امید و تینا. خانم ها آقایان، با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. خوشحالم در خدمت هستم با تینای عزیز که خیلی منتظرش بودید گویا. تینا خانم خوش اومدی. از کجا میدونی؟ من میدونم، پیاما رو دارم دریافت میکنم. خانم نبودی؟ بله نبودم. خیلی هم خوشحالم که اینجا در کنار شما همیهنانمون هستم. من واشنگتن بودم، خب البته از اونجا در برنامه حضور داشتم دقیقاً که برای کنفرانس شکوفایی ایران که در واقع یه برنامه‌ای بود که بخشی از طرح پنجگانه شاهزاده رضا پهلوی برای پیروزی بر جمهوری اسلامی و دوران پس از پیروزی، که خب یک بخشیش مربوط میشد به ارائه یک چشمانداز اقتصادی و سیاسی برای آینده ایران. چقدر برای همیهنان این چشمانداز مهمه؟ بله. که چون ربط مستقیم به معیشتشون و گذران زندگیشون داره. بله و میدونم که برای همیهنانمون همون چشمانداز مهمه، همین که واقعا نقشه راه این که از امروز تا روز پیروزی رو باید به چه صورت طی کنیم و چطور باشه. برای همون حالا یه بخشی یه پوششی رو از خود اون رویداد داشتیم و در روزهای آینده، هفته آینده برنامه دیگه داریم که
حتما به زمانش دربارش بیشتر برام توضیح. فقط یه پرسشی که من از شما دارم، حال و هوای این نشست چطور بود؟ انگیزه ها چطور بود؟ رویکردها چطور بود؟ انرژی ها کجا بود؟ نگاه ها چطور بود؟ نه خیلی این که ببین، اولا این که ما بدونیم که یک برنامه‌ای هست، خصوصا حالا چه مهمتر از همین برای خود همیهنانمون و خب این نشست به زبان انگلیسی هم برگزار شد برای همه کسانی که غیر ایرانی هایی که فکر میکنن که ای بابا بهتر با همین رژیم جانی مافیایی اشغالگر گفتگو کنیم و تا ببینیم چی میشه، چون معلوم نیست بعدش چه اتفاقی میفته، یا فکر میکنن که مثلا برنامه‌ای وجود نداره. از نظر اینکه این مطرح بشه که به این صورت نیستش و به جزئیات اون دوره هم پس از جمهوری اسلامی فکر شده، اون خب اهمیت زیادی داره. به قول خودت حالا هم فکر میکنم برای کسانی که از بیرون نگاه میکنن این مسئله اهمیت داره، همین که برای ایرانیایی که همیهنانمون که خب به هر حال ادامه رژیم جمهوری اسلامی واقعا اصلا نباید باشه. این من میخوام برگردم به همین موضوع خلیج فارس که همه ما واقعا نسبت بهش یه حساسیت بالایی به درستی آره دیروز تو برنامه جات خالی بود، واقعا در این باره ما گفتگو کردیم مفصل. دوستانم زنگ از گوش و کنار میهن، از گیلان بگیر تا جنوب کشور اومدن روی خط صحبت کردن. خوب صحبت‌های تو هم در این باره بشنن. آره و واکنش بهش نشون دادیم، ولی میخوام بگم که اتفاقا بیش از هر زمان دیگه این رویداد نشون داد که خطر نبود دولت ملی در ایران چیه. بله. و من میخوام که یه چیزی هم بگم، چون دیدم که خود جمهوری اسلامی و اعضای فرقه جنون از خود عراقچی گرفته، ظریف گرفته تا خیلی از این آخوندهای عمامه به سر هم شروع کردن خلیج همیشگی فارس و خلیج فارس سنن. خواستم اینو اینجا روشن کنم. اینا همون کسایی هستن که در آغاز شورش 57 میخواستن فرهنگ هویت ما رو از بین ببرن، با لودر رفته بودن تو تخت جمشید. دقیقاً میخواستم اینجا اینو ما روشن کنیم که ما پای ایران با همه وجود میستیم، پای منافع ملی ایران. در حال حاضرم واقعاً چون دولت ملی نداریم، همه ایران دوستان و میهن پرستان هستن که باید در شرایط حال حاضر حافظ ایران باشن. اما در عین حال اینم میدونیم که شماها که توی این بزنگاه ها که دلیلی که امروز ایران به این موقعیت رسیده که حتی آقای ترامپ هم به خودش اجازه میده که راجع به خلیج فارس صحبت این چنین داشته باشه، دلیل اول و آخرش خود شما هستید. فکر نکنید که ما اگر حرف از خلیج فارس میزنیم شما میان حرف از خلیج فارس میزنید ما با شما اینجا یکی میشیم. خیر، در هیچ صورتی. ما اتفاقا با حفظ مرز این که به هیچ وجه، یعنی شما رو دشمن اول و آخر ایران بدونیم، با حفظ اون مرز پای خلیج فارس میستیم و خودمون نمایندگی میکنیم اون دولت ملی رو که در حال حاضر نداریم. اما حرفی که میخواستم بزنم به همیهنانمون که اینقدر برآشفته شدن از خلیج فارس اینه که مسئله نبود دولت ملی واقعا خطرناک. امید اگر به خلیج فارس حساسیت نشون میدیم یادمون باشه که سهم ایران از دریای خزر یا کاسپیان از 50% به 13% رسیده. 11 دلیل و حتی شاید دلیل این نبود دولت ملیه. یادمون باشه که همین رئیس جمهوری که همین پزشکیان که من یک پانکورد و تجزیه طلب اینم با شهامت میگم، خودش و پسرش اینها عامل تفرقه در دل ایران هستن و اینا یادمون باشه که اینها دارن انسجام ملی ما رو از داخل میهن، از دل وطن به هم میریزن. یه چیزی که واقعا دغدغه‌ام بود، بحثی که این تحرکاتی که بعد از حالا پیروزی تیم تراکتورسازی که همه کسانی که از این تیم طرفدارش هستن تبریک میگم از این بابت، اما میخوام اینو بگم که صحنه‌هایی که ما دیدیم نمود اینه که جمهوری اسلامی پانتورک بله پانکورد ببخشید پانتورک ها، مرسی که اشاره کردی. خواستم بگم در جمهوری اسلامی الان یکی از تاکتیک هایی که خود جمهوری اسلامی برای ایجاد تفرقه داره به کار میبره اتفاقا همین قومگرایی و بازی های این چنینی هستش که اووردتش در خاک ایران. اینا بحثای بسیار جدی هن. این حرفی که
آقای ترامپ زد همه ایرانی‌ها مقابلش ایستادن. شاهزاده رضا پهلوی هم امروز بهش واکنش نشون دادن. دیروز هم واکنش نشون دادن، امروز هم واکنش دادن و همه ایرانیان این کار کردن. اما میگم فراموش نکنیم اون به لحاظ حقوق بین‌الملل هر چیزی که آقای ترامپ اینجا بگه هیچ تأثیری نخواهد داشت. امید جان بله. آقای ترامپ هم الان میخواد که به لحاظ سمبولیک در واقع یه حرکات این چنینی انجام بده تا عربستان سعودی رو برای پیوستن به پیمان ابراهیم و عادی‌سازی روابط با اسرائیل به هر حال بهش به صورت سمبولیک خوشحالشون کنه و راضیشون کنه، چون میدونن این مسائل برشون اینا هیچ راهی به جایی نمیبره. اما اینکه چین افتاده رو تمام منابع ما، داره ایران رو مصرف میکنه، یعنی ما یه جوری مستعمره چین شدیم. اینکه سهم ما امروز در دریای خزر چیه، اینکه تمام منابع ما از دست ما داره خارج میشه، اینکه ما دولت ملی نداریم، اینکه جمهوری اسلامی تفرقه افکنی و قومگرایی و خودش آورده در داخل ایران و خودش داره اون اجرایی میکنه برای اینکه حواس من و شما رو از خطر اصلی که خودش هست دور کنه و بترسونه و احساس خطر ایجاد کنه در داخل خود سرزمینیمون. اینا اون مسائل جدی هستش که واقعا باید بیش از هر زمان دیگه بهش حساسیت. ما یه حکومت مقتدر و ملی میهنی اگه سر کار بود اصلا این حرفا پیش نمی اومد. اگر هم زمانی پیش می اومد با یک اقدام قاطع بردن شکایت به جوامع بین‌الملل میشوندن سر جاش طرف. بله و یه نکته دیگه هم که میخوام بگم، ببین مسئله مهم اینه امید جان، شما امروز نتانیاهو رو میبینی خب از هیچ کاری برای اینکه امنیت رو به سرزمین خودش بیاره فروگذار نمیکنه، هیچ چیزی دیگه. یعنی الان دنیا در برابرش میسته، میگه که شما مثلا دارید جنایت میکنید. خب خود آقای ترامپ از هیچ کاری، هر کاری که فکر میکنه داره انجام میده برای چی؟ برای منافع آمریکا، منافع ملی کشورش. خب من به درستی و غلطی سیاست اینجا کاری ندارم. من به این کار دارم که همه این حرکتی که سیاست هایی که داره اتخاذ میشه از جانب ممالک مختلف، پشتش نیتش منافع ملیه. اینجا منافع ملی ما، این نیت کارهایی که جمهوری اسلامی میکنه پشتش چیه که داریم اینجوری ما هزینه‌اش رو میدیم؟ ما باید این مسئله، این خطر بسیار بسیار جدیه برای ما ایرانی ها امید. و خوشحالم که این فرصت پیش اومد که بتونیم با هم‌میهنانمون قبل از اینکه به موضوع برق و قطعی برق و اینکه مملکت تعطیل شده بپردازیم. اینا هم بهش اشاره کنم. بسیار عالی بود. من خودم دوست داشتم نظرت رو بشنوم. تو از اون نگاه ملی میهنی به قضیه نگاه می‌کنی، نظر دوست داشتم بشنوم. خوب شد راجعش صحبت کردیم. و اما رفقا، امروز می‌خوایم در رابطه با قطعی برق و خاموشی‌های تکرار شونده صحبت بکنیم. در این روزهای خاموش و شب‌های تاریک، روایت‌های دردناکی از دل روستاها و شهرهای کوچک به گوش میرسد. دوستی که مرغداری دارد میگوید با قطع برق و رفت و آمد مکرر آن صدها مرغ تلف شدند. دامداری از خراسان خبر می‌دهد که با نبود آب و برق گاوها و گوسفندش در آستانه نابودی اند. نانوایی هایی که از بین رفتن خمیر نان را تماشا می‌کنند و کشاورزانی که با چشم‌های پر از اضطراب به زمین ترک خورده و محصولات خشکیده‌شان نگاه می‌کنند. اینها تنها داستان نیستند، اینها فریادهایی هستند از دل ایران که مسکوت ماندند و خاموش، و ما داریم سعی می‌کنیم صداشون رو به گوش دیگر هم میهنان برسونیم. از همین رو از شما درخواست میکنم و تقاضا دارم، اگه بتونم درست صحبت کنم امروز، درخواست دارم و تقاضا میکنم روی خط برنامه بیایید و در این باره با ما صحبت بکنید که چه کردید وقتی نانوایی دارید میکنید و برقتون میره، تنورتون خاموش میشه، با خمیرتون چه میکنید؟ میریزید دور، نگهش میدارید، یا میرید جایی اعتراض میکنید؟ دامداران، دوستان عزیز، شما که تولید میکنید، نان میپزید، گوشت و لبنیات و تخم مرغ فراهم میکنید، شما که در دل سختی ها ایستاده اید تا این چرخ لنگان اقتصاد رو یک جوری بچرخونید و نانی در بیارید، با این پیشامدها چگونه روبرو میشید؟ راهکارتون چیه؟ به کی اعتراض کردید؟ صداتون رو به گوش کی رسوندید؟ دم کدوم نهاد جمع شدید؟ چه پاسخی از کدوم مسئول گرفتید؟ راهکارتون برای مقابله با این خاموشی ها، قطعی های بی برنامه و یک باره چیست؟ در این باره با هم صحبت کنیم. رو خط برنامه بیاد، شماره تلفن برنامه براتون زیرنویس شده، من هم از رو براتون میخونم رفقای گلم. 2044 11 83
241 052 شماره تماس ماست، میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه در این باره با هم صحبت کنیم، هم از تجربیاتتون بگید، هم از اینکه چه راهکاری اندیشیدید تا الان چه کردید و این خاموشی ها تا کی قرار ادامه پیدا کنه؟ آیا نقطه پایانی بهش هست یا اینکه نه تازه وارد این فاز شدیم و حالا باید باهاش بریم؟ رو خط برنامه بیاید در این باره با هم دیگه صحبت بکنیم، یه مقدار خوراک ذهنی به هم دیگه بدیم، از تجربیاتمون صحبت کنیم، در اختیار دیگر هم میهنان بذاریم تا ببینیم این جمهوری فشل، کثیف و ضد ایرانی که از قضا اسلامی هم هست چگونه میتونیم از سر راه برش داریم. گفتی ضد ایرانی، اینم یادم رفت بگم که همون اوایل این آقای خلخالی، این جانی که مارکسیست ها و اسلامگراها بابت جنایتاش همه کف میزدن و تشویقش میکردن، اتفاقا ابتدا پیشنهاد داد که نام خلیج فارس باشه خلیج اسلامی. این هم یادمون نره. برای همین اینی که جای وای نستیم که جمهوری اسلامی هم اونجا ایستاده. نه، جمهوری اسلامی الان قافیه رو پاک باخته دیده از این نمد ملیگرایی که امروزها خیلی هم بین مردم داره پررنگ میشه، میخواد کلاهی برای خودش درست بکنه. ولی زهی خیال باطل، شما 46 سال کارنامه‌ای داری که هیچ ربطی به ایران و ایرانی نداره، هیچ ربطی به جریان ملیگرایی نداره، همش دزدی، همش غارت، همش تجاوز، همش دروغ و همش حقخوری و حق‌کشی و مظلوم کشی بوده. تینا، در این باره نظر تو رو بشنوم که دیگه بریم روی تماس‌های تلفنیمون با هم میهنانمون صحبت کنیم، ببینیم رفقامون چی میگن. بریم تماس‌ها رو داشته باشیم. دمت گرم، سپاسگزارم. حالا فرصت هست بینش صحبت. بله قطعاً. آقای خلیج فارس، شاخاب پارس بگیم خیلی بهتره، بچه‌ها از ملایر به همون زنگ زده. رفیق درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام دوست عزیز، امید عزیزم، به روی ماهت. خلیج همیشگی پارس، خوشحالم که با هم صحبت می‌کنیم. من هم یکی از دوستای بسیار بسیار قدیمیتونم، شاید از اوایل استارت من و تو. دمت گرم با مرام، این همه سال با ما بودی، سپاسگزارم ازت. خیلی بی‌معرفت بودم که تماس نگرفتم. نفرمایید. اولین باره؟ آره. بله اولین بار تماس میگیرم، باعث افتخاره. لطف کردی. خدمت عرض کنم که دادا برق اونجا داستانش چیه؟ چه میکنید؟ امید جان اگه اجازه بدی اول یه مطلبی بهت بگم، بعد راجع برقم خدمتتون عرض. برو بریم داداش. من از دیشب تا الان یه چیزی مته شده تو ذهنم برای خلیج فارس. بله. ملیت رو به ما برگردوند، ما ایرانی‌ها رو با هم دوباره چسبون، نشون داد که ما همو دوست داریم، ملیت رو دوست داریم. آقا ملت ما الان مدت هاست دارن تماس میگیرن، میگن که منتظر جرقه ایم. آقا یه چیزی، آقا این جرقه است که نه حکومت، نه مملکت، نه هیچ کس نمیتونه به ما دیگه الان بگه چرا. آقا بیاین تو خیابون با پلاکارد خلیج فارس، بله، بیاین نشون بدین که ایرانی هست، ما هستیم. بیاین نشون بدین که آقا با تمام وجود میخوایم پشت هم وایسیم. دیگه کی میخواد بگه چرا اومدی تو خیابون؟ آقا به خاطر ملیت هم اومدن بیرون، به خاطر مردم هم اومدن بیرون، به خاطر خلیج فارس اومدن بیرون. بله. چطور الان مثلا نیروی یگان میشه میتونه جلو من وایسه؟ آقا به خاطر کشورمه. وقتی که ببینن چه سیل عظیمی از مردم اومده بیرون به خاطر کشورش، به خاطر خلیج فارس، اون موقع دیگه هم نشون میده آقا ما هستیم، حکومت حساب کار میاد دسته. شاید استارتش شد برای اعتراضای بعدی، همون اعتراض مدنی که این مدت داریم راجعش صحبت میکنیم. یه سوالی ازتون دارم. من چون خیلی خوبه، اول ازتون ممنونم که پیشنهاد میدین، خیلی خوبه. فقط سوال اینه که من اشاره کردم ابتدای برنامه، این یه موضوعیه که خود جمهوری اسلامی هم با اینکه باعث و بانیش بوده، خودش هم الان اومده روی این موضوع سوار شده و اتفاقا بعدش نمیاد که از این موضوع استفاده کنه. به نظر شما چطور میشه که اگر که هم میهنانمون به قول شما این کارو کنن، یعنی با موضوعیت ایران و حول محور ایران بیان پلاکارد خلیج فارس دستشون بگیرن، چطور میشه جلوی این که جمهوری اسلامی بیاد این رو روش سوار شه و این رو در واقع بخواد که به کنترل خودش در بیاره، چطور میشه جلوی اینو گرفت به نظرتون؟ ببین ما اصلا نیازی نیست که این بخواد ثابت کنیم که آقا جمهوری اسلامی وسط میخواد استفاده ببره یا نبره. ما الان فعلا فقط هدفمون ملیتمونه. ما باید فریاد بزنیم آقا کسی قرار نیست از اون ور دنیا پاشی به حق ما رو بگیره. وقتی از اینجا بتونیم دفاع کنیم، وقتی نشون بدیم آقا خودمون پشت خودمون هستیم، جمهوری اسلامی چطور میخواد مثلا این وسط بیاد سوء استفاده کنه؟ وقتی که خودش اومده داره اختلاف میندازه بین ترک و لر و
نمیدونم اونور کشور عرب و نمیدونم و در صورتی که الان همه صداشون در اومده. وقتی میبینم عرب داره فریاد میزنه میگه من خلیج فارس مال منه، کسی حق نداره علیه صحبت کنه، خب دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه بیاد اختلافی بین من و ایشون اندازه. نمیتونه بیاد بگه که مردمم همراه با منن و در واقع یک روحیه آمریکا ستیزی رو بخواد به نمایش بذاره که بیاد. کسی که روسیه شده دیگه نمیتونه با این چیزا سفیدش کرد. اینا روسیه شدن. بعد بابت برق هم که گفتین، صدا میاد؟ بله. بابت برق هم که گفتین، مالا ما شهرمون کوچیک زود میشناسن، یه تولیدی هستیم که به مرز ورشکستگی رسیدیم. خیلی ها هستن، خیلی همسال ما هستن، به دلایل مختلف برق قطع میشه، به دلایل مختلف اذیت میشیم و چطور بگم، من ذهنیتم چیز دیگه بود، الان کلمات داد یه پرسشی برای من پیش اومد. گفتی تولیدی دارید که در آستانه ورشکستگی هستید، یعنی هر آنچه که با امید و آرزو گرده هم آوردید تا یک بیزینسی رو راه اندازی بکنید، یک شغل و کسب و کاری رو راه اندازی کنید، حالا 4 نفر دیگه هم نون ببرن، داره از دست میره. مردم ما یه زمان 45 تا نیرو داشتیم، این کار چندین ساله است، از اول انقلاب علش 5 نفر 6 نفر. خب چه کردید دربارش؟ به نهادی، به ارگانی، به مسئولی، به جایی، اعتراضی، اعتصابی؟ فقط روزانه خودمون، چون هیچ کدوم به داد ما نمیرسن. همشون دنبالن که فقط الان شاید تلفن هم زدن فردا بیان از اطلاعات مخفتمون کنن، داستان دارن. ولی در کل ببین فشار میاد بادن، یادم تحت فشار مجبوری یه جایی داد بزنه. این من میگم الان سالیان سال بیننده شما هستن، الان دیگه رسیده به اینجا که دیگه سنگ میزنه. حالا یه سوال دارم، شما گفتین که برای خلیج فارس یه فرصتیه که همه هممیهنانمون حول محورش متحد شن و به بیرون برن. فکر میکنید که آیا نمیشه همین کار رو در مورد قطعی برقی که همه رو از زندگی همه رو دچار اختلال کرده، هستیشون رو، کارشون، اینو چرا نمیشه؟ یعنی به قول شما، یعنی همه کسانی که مثل شما درگیرن در برابر تمام ادارات برقی که در شهرهای مختلف در سراسر ایران هستش. حرفتون کاملا متینه. ببین ما تا الان فقط بحث جرقه بود که بهانه‌ای بیاد بیرون. من الان میبینم الان مردم مشکلات مالی زیاد دارن. مشکلات مالی اجازه نمیده طرف خونه زندگی کارشو ول کنه بیاد بیرون. خب ولی الان وقتی میبینیم آقا طرف نون نداره بخوره ولی اسم خلیج فارس میاد آتیشی میشه. خب یه سارتش وقتی اومد در کنارش آقا اعتراضات دیگه، در کنارش اعتراضات دیگه، در کنارش اعتراضات دیگه. ما جنگ دوست نداریم، ما مشکلات اجتماعی دوست نداریم، ما دوست داریم بچه‌مون بزرگ بشن زیر سایه آرامش رشد کنن. الان نمیذارم. کما اینکه فردا معلوم نیست داستان من چی بشه، داستان دیگران چی بشه. من باید قطع کنم. خیلی ازت ممنونم رفیق، سپاسگزارم با ما تماس گرفتی. فرصت میدم به دوستان دیگه. دم شما گرم. دم شما گرم، خیلی ازت سپاسگزارم. جدا بشیم از رفیقمون از ملایر، سری بزنیم به شیراز، با بابک صحبت بکنیم. بابک عزیز درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بیکران به روی ماهت بابک جان، درود به تو. عزیز دلم، برای اولین بار من خدمتتون هستم از شیراز. من بابک خرمدینم. به به. دلم برای ایران بی‌تب. ببخشید. میفهمم کاملا، میفهمم. میگم میدونم ما انگاری که جانم برای ایران. بابک جان الان شما بفهم. اما میخوام صحبت رو اینجوری بیان کنم. نصرت الله امینی عزیز اون موقع فرماندار مرزدشت بود، زحمت کشید و مردم فرا خوند. میتونید سرچ بزنید و توی اینترنت بیارینش. این زحمت کشید و تخت جمشید رو نجات داد از دست یک مشت آدم های بیشرف ایرانمون رو میخواستن نابود کنن.
هنوزم همین قصد دارن بابک، هنوز تمام نشده فتنشون. تخت جمشید برای تمام جهانه. اونجا بود که فقط ما فهمیدیم که منشور کوروش بزرگ هست. صدای من بله داریم گوش میکنیم. عزیز منید، من ببخشید که احساسی شدم. واقعا ایران طبیعیه برای ما، واقعا ایران برای ما تکیه‌گاهه. بله دقیقاً. سرمون رو روی خاک ایران میذاریم، ما میمیریم برای کشورمون. من از شما خواهش میکنم، از مردم خواهش میکنم مردم بیایید و با هم همبستگی داشته باشید. ما جز شاهزاده رضا پهلوی کسی رو نداریم. پدرش به ما ثابت کرد، پدر بزرگش به ما شناسنامه داد. تماسشون پرید، قطع شد. متوجه این احساسات هستم، میفهمم. هر کس که دلش برای وطنش، برای میهنش بتپه و تو این حال و روز ببینتش نمیتونه آروم بگیره، نمیتونه آروم بشینه. من از شوان عزیز اول از همه تشکر میکنم. شوان اینجا برامون نوشتن که شاخاب پارس، این پهنه نیلگون، گواهی استوار بر هویت و تمدن دیرپای ایران زمین، همواره پارس بوده و تا ابد پارس خواهد موند. قلب تپنده ایران و یادگار نیاکانمان. بی تفاوت نباشیم. پاینده ایران جاوید شاه. سپاس از شما شوان عزیز و همچنین از مو فتحعلی. بله مو عزیز، من سپاس. تو همین راستا یکی از رفقای شاعر و خوش‌ذوقمون به نام شروین هم یه شعری سروده، شروین سلیمانی عزیز، یه 2 بیته، اینو من بگم. میگه از اول آن دسامبر تا آخر مارس، مثل سگ پاسوخته هی کردی پارس، اما نرسد دست کجت حتی به تنب چپ این خلیج سر تا سر فارس. بله عالی گفتی، عالی گفتی. بابک عزیز اعضای کامیونیتی من و تو هم خب در پاسخ به گریه شما براتون نوشتن. حالا اسمشون درست نمیتونم بخونم که گفتن این گریه همه ماست. سمیه عزیز نوشتن که گریه نباید بکنیم، اعتراض باید بکنیم و همه با شما به هر حال عزیزان در کامیونیتی با شما همدلی کردن و همراه هستن. اما ما نباید همینجوری بذاریم و بمیریم، باید زندگی کنیم، باید ایران رو پس بگیریم. عزیزان بسیاری اینجا نوشتن که ما ملت کبیریم، ایران رو باید حتما پس بگیریم. بله خیلی سپاسگزارم از رفقامون و دوستانی که همراهی میکنن، همدلی میکنن با دوستانی که زنگ میزنن در کامیونیتیمون. بریم سری بزنیم به کرج با خانم نیکا صحبت بکنیم. خانم نیکا درود بر شما، رو خط برنامه هست. سلام. بروی ماهتون خانم. امید جان، من همیشه برنامه شما را از قدیم دیدم تا حالا. بله محبت کردید و خواهش میکنم. و 80 سالمه. زنده باشید. 36 سال با رژیم گذشته زندگی کردم، یعنی فقط خوشبختیم تا اونجا بود. از اونجا به بعد دیگه روی خوشبختی رو ندیدم، روی شادی رو ندیدم و بی نهایت الان عصبیم از اینکه چرا یک روز مشخصی رو همه اینهایی که زنگ میزنن یه روزو مشخص کنن که همه برای خلیج فارس بیایم بیرون. نمیشه که فقط بگیم جمشید کی، چه روزی، چه وقتی. یک روز فردا جمعه، نماز جمعه، همه مردم بیان. من 80 سالم میام، میکشه منو بکشه. ما که هر روز داریم میمیریم، خب بذار یه دفعه بزنه بکشه. ما این رژیم دارم هنوز خانم نیکا رو. ما این رژیمو از روز ازل، یعنی از روزی که طالقانی نماز خوند توی خیابون، اون روز من گریه کردم و گفتم بدبخت شدیم. چرا؟ چون جنگ‌های صلیبی رو خونده بودم. بله. که اونا اومدن روی کار چه کردن با مردمشون؟
پس آخوند بیاد چه میکنه؟ بله خانم من نیکا. در جایی کار میکردم که آخرین دیدار شاهنشاه رو دیدم در اونجا و بی نهایت هم احترام قائلم. علل خصوص شهبانو رو بی نهایت دوست دارم، خودشون هم همینطور، خدا رحمتشون کنه. این بار دیگه تماسشون پرید. یکی از رفقا نوشته چرا نماز جمعه؟ پس چیه جمعه؟ مثلا نایت کلابایی که میریم صف میبندیم با نسل زد دم درش اونجا، یا خواستم بپرسم چرا یه محل گرد همایی دیگه، یک جایی که بله گرد هم شما وقتی برای خلیج فارس میخواید بیستید در مثلا برج شهیاد میدونی، یعنی منظور این مادرمون این بودش که یک جایی که تجمع عادیه، یعنی میرن. بله فکر کنم بیشتر منظورشون این بود، وگرنه به خود نمازه کسی کاری نداره الان واقعا. یک جایی که تجمع میشه کرد و تجمع کردن اونجا مثلا استادیوم ها رو میتونستن بگن، سالن کنسرت رو میتونستن بگن. حالا نماز جمعه به ذهنشون رسیده. بچه‌ها برای انجام دادن کاری تنها یک دلیل کافی است، خواستن انجام اون کار. ولی برای انجام ندادن یک کاری 1001 دلیل میشه. تاریخش هماهنگ نیست، الان انرژیش نیست، حالا ببینم بقیه چی کار میکنن، بذار یه جرقه‌ای بیاد، بذار یه نفر بره جلو، بذار یکی فراخوان بده، آقا ما رهبر. میدونی 1001 دلیل میتونیم بریم برای کاری انجام ندادن. ولی برای انجام دادنش یک دلیل کافیه، من وطنم اسیر اشغال، باید آزادش کنم. این دلیل میتونه ما رو محرکمون باشه و تو دل آتیش ببرتمون برای نجات میهنمون. ولی اگر نخوایم به کاری رو انجام بدیم 1001 دلیل میتونیم بیاریم که اون کار انجام ندیم. با حمید صحبت کنم از تهران بهمون زنگ زده. حمید جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان. به روی ماهتون قربان. خواهش میکنم خدمتتون عرض کنم 40 ساله ما این حکومت بالا سرمونه. یه چیزی رو من به همه دوستان عرض میکنم و توجه نمیکنن. من یادمه عاشورا که مردم اومدن بیرون و ما هم بودیم، از کوچه مقابل هم مردم ساکت رد میشدن. بله. از کوچه مقابل یه عده اومدن و با سنگ پرتاب کردن مردم رو تحریک کردن که اینا هم سنگ هرچی میگفتن بابا اینا مال خود رژیمن که این کار میکنن، که شما رو تحریک کنن که کاری رو انجام بدین که اونا میخوان. الان 40 سال من به همه میگم ایران و آمریکا 2 برادرن که کنار همدیگه دارن یه کار مشترک انجام میدن. هر وقت اونها میخوان رأی بیارن ایران رو مستمسک خودشون قرار میدن و هر وقت اینها اونا رو. الان هم خلیج فارس یه بهانه است به عقیده من که اینها بتونن اون کار رو که میخوان انجام بدن. به عقیده من اصلا نباید راجع به این مطلب هیچ حساسیتی از خودمون نشون بدیم که ببینیم اینایی که اینقدر دارن میگن آقا، یعنی ببینیم کاری میکنن که من اعتقاد ندارم که بشه. این در حقیقت یک دامیه که دارن برای ما ایرانی‌ها پهن کردن و بد دامیه. اتفاقا حمید جان، حالا شما به این اشاره کردید، یکی از همین سرسپردگان خود جمهوری اسلامی و مقامات سابقش هم همچین چیزی رو نوشته بود در شبکه اجتماعی ایکس که اتفاقا این یه دلیلی شد که ما رو همه رو در کنار همدیگه قرار داد. حالا شما حساب کنید یک حکومتی که توی بعد از برد تراکتور یه همچین نمایش قومگرایانه ای رو اونجا راه میندازه و پیش از اون در ارومیه اون داستان‌ها رو انداخته بود و خودش هم بانی و عامل اصلی این داستانه، الان اومده و میگه که آره حالا ما این یه جاییه که همه با هم. من صحبت شما رو کاملا میفهمم. من یه مطلبی رو بگم، خانم مهرناز اینجا همیاری کردن، خیلی سپاسگزارم ازتون. یه مطلبی هم نوشتن که زیباست، باید خونده بشه. ایشون گفتن شاخاب پارس نه فقط نامی بر نقشه که تپش جاودانه غرور یک ملت است، آبی مقدس که تاریخ، غیرت و خون دلیران را در موجهایش به دوش میکشد. پاینده ایران جاوید شاه. دم شما گرم با این یک پاراگراف کنم، یه خطی که نوشته بودید چقدر معنا و مفهوم داشت، چقدر عمیق بود، چقدر زیبا و غرور آفرین نوشتید. سپاسگزارم. بله خیلی ممنون. واقعا اعضای کامیونیتیمون پا به پای همیهنانمون که تماس میگیرن خیلی اینجا فعال هستن.
لحظه به لحظه برامون می‌نویسن، نظرشون رو میگن، هدیه میدن به دیگر اعضا. از آقای سینا خیلی از شما ممنونم. همچنین کاوه عزیز، کاوه نیر حبیبی، از شما هم بسیار سپاسگزاریم. همزمان ما بحث‌های شما هم اینجا و نوشته بله به هر حال بخشی از برنامه‌ان بچه‌ها. بهزاد بهمون زنگ زده از ساوه با اون انارای زبان زدی که داره. بهزاد جان درود بر تو، رو خط هستی. بهزاد ای زاده ای بهترین زاده بهزاد. امید جان سلام. داشتم ناامید میشدم بهزاد، به موقع رسیدی. امید جان خیلی مخلص. خوب شد خودتون زودتر اومدین، یه معنای نوینی رو به اسمتون داد امید. ای زاده به. آره مرسی امید. ای بهترین زاده. در خدمتی بیشتر این گفتنیات رو بگم که ما 3500 سال پیش سمت دسفول یه مهری به نام جغامیش که توی داری صدامون؟ بله داریم گوش میکنیم. یک مهری 3500 سال پیش سمت دسفول به نام جغامیش سال 1345 کشف شد که الان توی موزه لوور پاریس هست. توی این مهر، این اثر باستانی، ما چند تا نوازنده خانوم رو داریم که یه گروه نوازندگی دارن و می نوازن. بهزاد ببخشید میونه صحبتات، منظورت از جغامیش همون چغامیشه؟ آها ببخشید. چغامیش. میگم نامش مقدار. آره ادامه بده رفیق. آره مرسی که تصحیح کردی. قربونت برم، ادامه بده. منظور من اینه که ما همچین تمدنی داریم هنوز که هنوزه توی کشور عربستان با این همه خرج دلاری که میکنن، با این همه تبلیغاتی که میکنن، هنوز یه گروه ارکستر سمفونیک ندارن. ما همچین کشوری هستیم، همچین تمدنی داریم و هیچ وقت نمیتونن که بیان اسم خلیج پارس رو بخوان عوض بکنن یا اینکه بخوان. بالاخره ما برمیگردیم به تمدنمون و حال مردممون خوب میشه. مرسی از اینکه با سکوت قشنگت گوش دادیم و از همینجا تشکر میکنم. قربونت برم، مرسی که تماس گرفتی، با ما صحبت کردی. و ببینم بهزاد، پیش از اینکه از هم جدا بشیم، الان ساوه برق داره؟ نه اینجا هم میره، روزی 2 ساعت خانگی میره. خیلی هم عادیه این قضیه دیگه مثلا نه میره دیگه. نه ما دانشگاه هم که بودیم، من دانشجو موسیقی هم، دانشگاه هم که بودیم 3 ساعت برقا رفته بود، پلاتوها قطع شده بود و نداشتیم برق و متاسفانه امیدوارم که اتفاقات قشنگی بیفته. دم شما گرم، سپاسگزارم ازت بهزاد عزیز دوست داشتنی. امید جان من اولا فریدون سفاریزاده ازتون سپاسگزارم. اینجا نوشتن چو ایران نباشد تن من مباد. و رکس ساد نوشتن حالا که مردم فراخوان میدن ایرانیان خارج در 2 روز تظاهرات جهانی برپا کنن و این فراخوانی برای مردم ایران درون ایران هم بشه. این پیشنهاد رو دادن. یه موضوعی هم که به نظرم جالبه دقیقاً این که همه، یعنی این بلا تکلیفی که وجود داره شاید بشه در همگامی با همدیگه ایرانی های داخل و خارج، یعنی بتونن یه چیز جهانی رو هماهنگ کنن. یه موضوع هم که میخواستم بگم شاید کمتر مورد توجه قرار گرفت در رسانه‌های دیگه و ما اتفاقا بهش مفصل در میز خبر امروز پرداختیم، جنبه‌های دیگه‌اش رو بچه‌ها علی و شیدا بهش پرداختن، اینه که واقعا کشور تعطیله و جمهوری اسلامی اساساً توانایی اداره کردن این مملکت رو نداره. چجوری باید بگه؟ من مدت هاست دارم میگم، خیلی از عزیزان میگن که جمهوری اسلامی دچار فروپاشی شده، فقط اعلام عمومی نکرده و رسما مشخص نشده. و اما شما چه معنای دیگه میتونید برای متصور بشید که یک مملکتی علاوه بر این که پنجشنبه ها و جمعه ها ادارات که تعطیل شدن، جمعه ها بودن، پنجشنبه هم تعطیل کردن،
ساعات کاری این ادارات رو عملاً از 6 صبح تا 1 بعد از ظهر گذاشتن. همه ما میدونیم که اساساً این به این معنیه که این مملکت تعطیل شده. قطعی‌های برقی که همراهش آب داره میره، برق میره، اینترنت شما میره، در کارها میخوابه. اشاره کردن دانشگاه مختل شد، حالا در ساوه میگن 2 ساعت. من در جاهایی رو دیدم که اشاره میکردن، همیهنانمون نوشته بودن که ما 4 ساعت برق خانگی میره وقتی میایم خونه، 4 ساعت هستش که برق ما برق کسب و کارها و صنایع یعنی روی هم رفته 8 ساعت. اگر این نشانه فروپاشی نیست، یعنی این جمهوری اسلامی هم الان من فکر میکنم که تمام نگاهش به اینه که در مذاکرات با آمریکا به چه نتیجه میرسه. دقیقاً، چون اصلا اصولا در این 4 دهه بر مبنای این که از این ستون به اون ستون فرجه این کشور رو اداره کردن، یعنی با به وجود آوردن یک بحران در پاسخ به بحران دیگه، از یک بحران به یک بحران دیگه. و من خواهش میکنم عزیزان این رو، یعنی حکومتی که اینجا قرار گرفته در نهایت ضعف خودشه، تنها چیزی که به بیرون میخواد بازتاب بده قدرت سرکوبشه. بله و ایجاد رعب و وحشت میونه هم میهنا. از سینای عزیز سپاسگزاری بکنم، نوشته خلیج همیاری کرده ما رو و نوشته خلیج فارس زمانی خلیج فارس بود که بسیاری از مدعیان امروز هنوز حتی زادگاه نداشتند. تاریخ رو با هیاهو نمیتوان نوشت. بله، و نام خلیج فارس رو تاریخ نوشته نه سیاست. هزاران سال تاریخ اون نام رو نوشته. بریم صحبت کنیم با رفقامون، با خانم پروین از تهران بهمون زنگ زدن. پروین خانم درود بر شما، رو خط هستین. الو سلام. بروی ماهتون خانم. خوب هستین؟ سپاسگزارم، در خدمتیم. هم شما هم همکار محترمتون. تینای عزیز با من هستش. امید جان ببینین من اصلا نمیخوام راجع به هیچ چیزی که میدونم فایده نداره و فقط حرف هست صحبت بکنم. بله. چون نتیجه‌ای نداره اصلا برای ما. ببینین این میگه، من به ملاها میگم خلقت ملا از ازل یک وسیله ناجور بود. ملا خود راضی به این خلقت نبود، زور بود. خلق از ملا در عذاب و ملا از خلق خود. از عذاب ملا و خلق یارب منظورت چه بود؟ ای طبیعت گر نبود ملا جهانت نقص داشت. ای فلک گر نمیزادی ملا اجاقت کور بود. ببینید اصلا من فکر میکنم من اصلا سیاستمدار نیستم. من اون دورم زندگی کردم. اتفاقا صحبت اعدام این سرکار خانوم زنده یاد معاون آموزش پرورش رو هم که گفتن، منم تو همون دبیرستان نوربخش تحصیل میکردم. من اون دوره رو دیدم. با وصف این که توی خانواده اداری معمولی بودیم، ولی من سنم اونجوری مثلا شروف 16-17 سالگی که بودم میگفتم بابا اینا مردم چرا زیری زده زیر شکمشون، چرا دارن این کارا رو میکنن؟ اون موقع این رفتگرای شهرداری یه پیکان زیر پاشون بود، باورتون نمیشه. بعد حالا همه اینا بماند، گذشت و رفت. حالا من اینقدر دوست دارم برق قطع بشه، اینقدر دوست دارم آب قطع بشه، اینقدر نه آدم بدی باشم چون منم زینفم تو این مملکت دارم زندگی میکنم دیگه. میبینم هیچ غیر از این نمیتونه این ملت ها حرکت بده. آقا میگن روغن داره کم میشه، وحشتناکه تو این فروشگاه گذرا رد میشم نه برای خرید روغنا، میبینم وا یارو خمیده بچه فلان اینا وای میسن میگیرن میگن روغن کم شده، برنج کم شده، نمیدونم لوبیا چیتی شده کیلو 300 و فلان قدر اینا. اینقدر دوست دارم اینا گرون بشه چون شکم گشنه دیگه دین و ایمون حالیش نمیشه دیگه. تو نتونی وقتی آب اینا همش دنبال قطعی برقن، گزارش میدن که برق قطع شده فلان شده. آقا آبو بگید، آبو بگید. وحشتناکه، یعنی وحشتناکه مسئله آب.
برق رو شما با یه مهتابی شارژی با یه چیزی میتونی گذرا بگذرونی، ولی آب رو میخوای چه کار کنی؟ ورشکستیم زیر زمین همه خالیه، تیکه تیکه اینا دیگه کم کم نشست میکنه. خودتون میدونین که همه به فکر این هستن بذار خمیر خراب بشه. مگه من نمیخوام از اون نونوایی نون بخرم؟ نمیخوام بخرم. بذارین اصلا آبا قطع شه، بذارین شپش بریزه تو این ملت، بذارین یه چیزی تو وجود و جیگر اینا بریزه، اینا بریزن بیرون. این دولت هر دفعه داره یه مسئله رو مطرح میکنه، سر ملت رو به این گرم میکنه. خانم پروین خیلی این به نظر من روی کرده نابجا و ناپسندیه که ما امیدوار باشیم شرایط هم‌میهنان اون سخت‌تر از اینی که هست بشه، شاید تکونی بخورن. ببینید جانم امید جانم نیستید اینجا. تنها وسیله ما برای دفاع اینه. اینجا نیستی امید جان. منم سفره باید تو خونم پهن بکنم. متوجهم. من الان سفرم خیلی کوچیک شده. شوهر من یه امیر بازنشسته است، تحصیل کرده است. من خودم یه کارمند بازنشستم. نوام میاد پیش من میمونه، پدر مادرش شاغلن. ولی باور کنید خیلی کوچیک شده. باور به اینکه میگم دختر این پس فردا رشد داره، فلان داره، استخونش فلان میخواد، فیسار میخواد، این ور اون ور، ولی دیگه خیلی جمعش کردم و این بچه توجیهه. میگه مام پروین امروز برای من موز نخر. چقدر موز گرون شده. شما دارید اینو میگید. نه، من واقعا از درون دارم زجر میکشم، متوجهم، واقعا عذاب دارم میکشم، ولی میگم یه چیزی باشه، یه جرقه تو سر ملت بزنه. این گزارش ها رو ما میفرستیم برای شما، آب قطع میشه، شما زحمت میکشید، منعکس میکنید. کی کاری کرده تا الان؟ والا ما هم همین کارو داریم انجام میدیم، سعی میکنیم آگاهی رسانی کنیم که دیگر هم میهنان ببینن، شاید خودشون تونستن کاری انجام بدن. پروین جون، من میتونم یه پرسشی از شما داشته باشم؟ جان بفرمایید. شما فرمودین که از بازنشستگان هستین و همسرتون تحصیل کرده بودن، خودشون شغل نمیدونم حال دولتی آزاد داشتن در زمان شاهنشاهی. بله بله. در زمان فتنه 57 شما سرگرم چه کاری بودید؟ کجا بودید؟ کدوم سمت ایستاده بودید؟ یکم برامون اون موقع بگید. من اون موقع سال 3 دبیرستان بودم. بله. سال 3 دبیرستان بودم. بعد دیگه کم کم زدن و سال 4 کلاسا تعطیل شد و دیگه بعدم من 3 تا امتحان، چون نهایی بودم نرفتم بدم اصلا. 3 تا امتحان رو با وصف اینکه سر جلسه امتحان حاضر نشدم، باور میکنی امید قبول شدم؟ چه جالب. چقدر پرمحتوا درس میدادن معلمین سر کلاس که همونجا میگرفتید. لابد گیرایی شما خیلی بالاست یا متدای تدریس خیلی جالب بوده؟ نه، هر کس که قایب بود. هر کی قایب بود بهش نمره دادن؟ نمره دادن، نه من فقط، یعنی امتحان نهایی نمره میدادن که تشویق بشن نرن سر. بله. نه مثلا من خودم نیتم این بود که میگفتم درست میشه برم دانشگاه یه رشته خوب بخونم، امسالو مثلا رد بکنم و اینا، ولی غافل از این که 3 تا امتحان نهایی، 3 تا درس رو من غیبت داشتم. روزی که رفتم دبیرستانم برای کارنامه دیدم با معدل 10 خورده من قبول کردن، یعنی پایین ترین معدل. نه من، امثال من همه. ما به اون دیپلم اون سال میگیم دیپلمای قوطی تایدی. قوطی تایدی. توی قوطی تاید، آره، بشقاب و نمیدونم قرعه کشی. بله. پروین جون، آخرین پرسشتون داشتم، شما کدوم سمت این ماجرا ایستاده بودید همون موقع ها؟ یعنی منظورتون چیه؟ من اینوری بودم. از حامیان پادشاه بودید یا طرفدار کسی بود که تو خیابون ریخته بودن داشتن؟ من اصلا پدرم نظامی بود. اصلا اونوری نریم. برادرم نظامی من پوزش بود. میخوام از شما. من از شما پوزش میخوام، چون من میدونم نظامیان اون موقع، چون من خانواده مادری خودم نظامی بودن، میدونم که چقدر وفادار بودن و چقدر ملت، میهن و پادشاه براشون مهم بود. دقیقاً. جد و آبادمون نظامی بود. جد و آبادمون نظامی. دم شما گرم پروین جون. خیلی سپاسگزارم از تماستون.
امید جان رو من یه موقع نظر منفی ندیم، چون من تنها راه رو همین میبینم. نه اصلا نظر منفی چه پروین جون، اتفاقا این برنامه برای همینه. زنگ بزنیم بیایم نظراتمون رو با هم دیگه در میون بذاریم، روشون فکر بکنیم، واکاوی بکنیم، به راه حلی برسیم. اتفاقا چه کار زیبایی کردید، گوشی رو برداشتید و بخشی از این برنامه شدید. سپاسگزارم ازتون. قربونتون برم. خدا زنده نکنه. باشید، تندرست باشید و سلامت. موفق باشید. خدا نگهدار. از یه خانواده نظامی بپرسی اون موقع کجا وایساده بودید، ممکنه بیاد برات. آره دیگه خیلی دقیقاً. ممکنه بیاد برات. من یه تماس دیگر بگیرم از آمل کاوه بهمون زنگ زده. کاوه جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. مردم ما خیلی ناراحت نشن، خیلی خوب حرف میزنیم ولی تو عمل خیلی مشکل داریم. خیلی خوب حرف میزنیم، عمل مشکل داریم. الان همش حرفای قشنگ ولی خب گوشی رو که قطع کردیم. کاوه فکر میکنی عملگرایی رو از ما گرفتن و ما چیزی جز یک دهان باز برامون نمونده؟ عملگرایی رو ازمون نگرفتن، ترس رو تا بیخش فرو کردن بهمون. راهکار پیشنهادی چیه برای رهایی از این ترس و شکستن دیوار ترس؟ نترسیدن. نترسیدن. کاوه نمیدونم چرا فکر خودمون نرسید. خب چجوری نترسیم رفیق؟ واقعا میگم نترسیدن، ترس از مرگ رو از خودمون بگیریم. نمیدونم، واقعا به ذهن خودم نمیرسه. حرف زدن از خودمون بگیریم، اصلا حالا نترسیدن، حرف زدن از خودمون بگیریم، با عملمون نشون بدیم ما کجا داریم. میدی دارم میرم فلانجا، میای یه گول بزنیم، یه مقدار گول بزنیم، همراه خودمون بکشونیم کاوه چند بشه. من اصلا به ذهنم نمیرسه. کاوه یادم باشه هماهنگی‌ها رو بتونه اسپرم. میری مردمو گول میزنی، برمی‌داری میاری، فردا میگم این گولمون زد. الان هستن این کسایی که زنگ میزنن واسه شورش 57 تو خیابون بودن میگن ما گول خوردیم، اونا همه یه کاوه‌ای داشتن کنارشون. من یه فقط بابامو دارم که تا میتونم از خجالتش در میام. دمت گرم کاوه عزیزم، سپاسگزارم از تماست. درود ویژه به پدر برسون. این فاران از اعضای کامیونیتی من و تو در پاسخ به کاوه جان نوشته دقیقاً چون خیلی حرف میزنیم دیگه فرصت برای عمل کردن نداریم، انرژیمون تخلیه میشه با حرف. خب پس اگه اینجوریه واقعا ما مثل که شدیم یه سدی سر راه شما، این برنامه رو ما کنسلش کنیم، این تلفن محور بودنشو ورداریم، خودمون بیایم متکلم وحده یه چیز بگیم و بریم. اگه اینجوری خالی میشید و اون خشمتون اینجا خالی میشه، باید یه فکر دیگه بکنیم، چون این خشم رو باید در راه آزادی به کار بگیریم. رفقا ما در فضای مجازی هر چقدر گلوی خودمون رو پاره بکنیم ممکنه 4 نفر نگاه کنن یا یه هشتگی ترند بشه، ولی این همه هشتگ حالا ترند کردیم، آوردش برای ملت ایران کشورمون چی بوده؟ ما در فضای حقیقی باید اون طوفانا رو راه بندازیم، در فضای حقیقی باید مطالبه گری بکنیم که به حقمون برسیم. تو فضای مجازی فکر نمی‌کنم حق کسی رو بهش داده باشه. نمیدونم، شاید منظورم رسونده باشم. بله درست. شما در این باره تینای عزیزم اگر نظری ترجیح میدی هم میهنا رو بشنوی، سپاسگزارم ازت. خانم تناز از تهران رو خط برنامه هستید. درود به شما، شبتون آروم. سلام تناز جان. سلام، وقتتون بخیر. خیلی شما هم شبتون آروم. ببخشید من اولین بار دارم تماس میگیرم با برنامه شما. انقدر که خطای ما قطع شد بس شد ما نفهمیدیم چی شد اصلا. ولی خب الان خوشحالیم شما رو داریم روی خط و تا دوباره قطع و وصل نشده میخواید بریم سر اصل مطلب. والا اصلا نمیدونم چی بگم، انقدر هول شدم. اصلا هول شدن نداره خانم تناز، یک سری ناملایمات هستش، یک سری حقا داره از ما خورده میشه، یک سری مسائل هم داره بهمون تحمیل میشه، از جمله قطعی‌های مکرر برقونم بدون برنامه، بدون پاسخگویی، بدون شفاف سازی. در این باره داریم صحبت میکنیم. خیلی متشکرم از وقتی که برای ما میذارین. سلامت باشید. واقعا نمیدونم چی بگم. قطعی بحث که بالا سمت ما منطقه 2 هستیم، تا حالا برای ما قطعی بحث صورت نگرفت. اولین بار بود که چند روز پیش و مکرر پشت سر هم قطعی بحث داشتیم. این الان ناراحت کننده است دیگه. شما به منطقه 2 تهران میشینید، برقتون قطع نشده چون خود
بله آقازاده که نمیتونه، نکبت زاده ها و اطرافیانشون اونجاها زندگی میکنن. اون هموطن من که تو شهر ریه از ساوه به من زنگ زده، از اهواز به من زنگ زده، اون چرا برقش قطع میشه؟ اگه برق هست برای همه باید باشه، اگر برق نیست برای هیچ کس نباید باشه. البته یه چیزی رو من به شما بگم آقای امید، به این خاطره که من چند سال پیش سمت شهریار زندگی میکردم و مکرر اونجا ما قطع برق داشتیم. بله دقیقاً همینطوره. یعنی متاسفانه این موضوع در پایتخت و در شهر تهران بیشتر به سمت مناطق جنوبیه و همون خصوصا شهر ری و مناطقی که اونجا آزاردهنده است. شهروندان رو دسته‌بندی کردن، خودیا برق داشته باشن، اونایی که ما بی خودی میدونیمشون حالا تو تاریکی بمونن، بیزینسشون از بین بره. آخه این شیفتگان اتفاقا کسانی که به نام مستضعفین و اینا وارد شدن و من یه بار گفتم که یه بار این بحث سوسیالیسمو گفتم بنیانش حسادت بود. بله. این همون ثابت میکنه که الان خودشون به کاخنشینی که نقد میکردن افتادن. و خواستم بهت بگم که حالا امروز به خاطر موضوع برنامه این 2 روز فرصت نشدم و امیدوارم که در برنامه‌های بعدی من این رو به همیهنانمونم گفتم که حتما ادامه میدم. اون بحثی که در ارتباط با چپ‌ها بود، دروغ‌های بزرگی که اصولاً ارتجاع سرخ و سیاه با همدیگه برای نابودی ایران در کنار هم گفتن رو، من این رو متوقف نمی‌کنم. میدونم بسیار مورد توجه شما عزیزانم قرار گرفته. من خودم طرفدار پرپاقورس این بحثم. حتما ادامهش خواهم داد. و خصوصا یه بحثی که میخوام اینجا مطرح کنم اینه که چطور این ارتجاع سرخ و سیاه در کنار همدیگه در همون ماهای ابتدایی بعد از فاجعه 57 اصلا قصد داشتن ایران رو نابود کنن. چه برنامه‌ای داشتن برای ارتش، چه برنامه‌ای داشتن انحلال ارتش که به سمت تکه تکه شدن ایران رو ببره. سپاسگزارم از توضیحات رفقا. اگر هم میهن نانوای من که نون مردم میده دستشون برق نداره، خمیرش خراب میشه، هیچ کدوم از مساجد، امامزاده ها و این مرقد و پرقد و اینا نباید برق داشته باشه. اگر اون کشاورز برق نداره پمپ آبش رو روشن کنه، محصولش آبیاری کنه، هیچ کدوم از مساجد امامزاده نباید برق داشته باشه. اونا قبرشون روشن باشه، بعد خونه هم میهن من خالی، تاریک، خاموش. دست همو بگیرید و ول نکنید رفقا، جز هم کسی رو نداریم. باید دست همدیگه رو بگیریم تا به جایی برسیم. باورم کنید. دمتون گرم. سپاسگزارم. مرسی. خدا نگهدار.